بین همه رئیس جمهورهای تاریخ آمریکا یک نفر فقط هست که هیچ وقت مردم بهش رأی ندادن، نه برای ریاست جمهوری نه حتی برای معاونت ریاست جمهوری، ولی آمد بدون رأی مردم معاون رئیس جمهور شد، بعدم رئیس جمهور شد و تهش هم با 2 سال و 5 ماه یکی از کوتاه‌ترین دوره‌های ریاست جمهوری رو داشت. تو این ویدیو درباره فورد صحبت می‌کنیم، از کجا آمد، چطوری رئیس جمهور شد، چیکار کرد داخلی و خارجی، و فورد قبل از کارتر آخرین رئیس جمهور جمهوری خواهیه که با ایران پهلوی داشت کار میکرد. بعد دیگه کارتر آمد و بعدم که انقلاب شد. برای همین رابطش با ایران و تغییر رابطه ایران و آمریکا که از زمان فورد شروع شد اونم موضوع جالبیه، اون رو هم بهش توی همین ویدیو میپردازیم. داستان جرالد فورد. هر رئیس جمهوری، هر سیاستمداری یک تصویری داره، یک تصویری ازش شکل میگیره که حالا یه ارتباطاتی با واقعیت داره ولی لزوما همون واقعیت نیست. یه تصویری که سالها بعد، دهه‌ها بعد وقتی دربارش فکر میکنیم اون میاد به ذهنمون. تصویر فوردم در فرهنگ آمریکایی یه خورده آدم دست و پا چلفتی شد، یه آدمی که همش زمین میخوره و اینا، در حالی که ورزشکارترین رئیس جمهور تاریخ آمریکاست احتمالاً. اصلا قبل از اینکه بره دنبال ادامه تحصیل ستاره فوتبال بود اینطوری که میبینی. ولی حالا یکی دو تا بدشانسی و یکی دو تا حادثه جلوی دوربین و اینا شد دستمایه چند تا گزارش و جوک و چیزی رو که دیگه در باور مردم اینطوری بشینه با هیچ مقداری از فکت و واقعیت نمیشه از ذهنشون برد. واقعیت اینه که درسته که فورد کاریزماتیک نبود به اون معنی که همیشه میگیم و میدونیم و دورش هم کوتاه بود و خیلی نقاط دراماتیک و دستاوردهای عظیم و اینا نداشت، ولی اگه مقایسهش کنی با قبلیاش، با نیکسون و جانسون که خیلی بی‌آبرو از کاخ سفید رفتن، واقعا شاید نمرش اونقدر هم بد نباشه. خنثی بودن بدتر از بی‌آبرو بودنه، حداقل از نظر خیلیا. کی هستیم ولی وقتی که فورد میاد به قدرت؟ سال 74، سال 53 خورشیدی میشه. آمریکایی‌ها یه روز دیدن که رئیس جمهورشون رفت. رئیس جمهوری که چند ماه پیش با یک رأی بی سابقه‌ای برای بار دوم انتخابش کرده بودن، بعد از چند ماه به کشواکش سیاسی و اتهام و تحقیق و تفحص و تکذیب و سند و حاشا و مدرک و رسوایی و بی‌آبرویی اومد جلوی تلویزیون سخنرانی احساسی تاریخی کرد و گفتش که فقط اونی که بالای قله بوده میدونه کف دره چه حالیه. و Okay. All Secret Service, is there any Secret Service in the room? Out. You don't have to stay, do you? From the discussions I have had with congressional and other leaders, I have concluded that because of the Watergate matter, I might not have the support of the Congress that I would consider necessary to back the very difficult decisions and carry out the duties of this office in the way the interests of the nation will require. I have never been a quitter. To leave office before my term is completed is abhorrent to every instinct in my body. فرداشم استعفا داد و رفت که رفت. خیلی لحظه عجیبی هم بود برای آمریکایی‌ها. 9 آگوست 1974 هلیکوپتر نیکسون بلند شد و جرالد فورد رئیس جمهور جدید اون پایین روی زمین منتظر موند که بره و سوگند ریاست جمهوریش رو بخوره. رفت و سوگند خورد و شد 38مین رئیس جمهور آمریکا. اولین رئیس جمهوری که و تا حالا آخرین رئیس جمهوری که هیچ وقت رأی نگرفت، نه کمپین ریاست، نه که برای کنگره رأی گرفت ولی از مردم برای اینکه بیاد تو کاخ سفید رأی نگرفت. نه کمپین ریاست جمهوری موفقی داشت، نه تو کمپین معاونت ریاست جمهوری بود. اصلا سودای ریاست جمهوری و معاونت و اینا هم نداشت. واقعا حتی تا 24 ساعت قبلش میگن مطمئن نبود که قرار جدی رئیس جمهور بشه. سخنرانیش آماده نبود. چند ساعته سخنرانی براش آماده کردن و رفت پشت تریبون و گفتش که من در شرایط غیر عادی رئیس جمهوری رو قبول کردم، شرایطی که تا حالا آمریکایی‌ها تجربهش نکردن. My fellow Americans, the oath that I have taken is the same oath that was taken by George Washington and by every president under the Constitution.
But I assume the presidency under extraordinary circumstances never before experienced by Americans. و حالا باید بشم نفر اول حکومت در آمریکا. چه آمریکایی که سالها تنش جنگ سردش رسیده به جنگ گرمی در ویتنام و اونم به جایی رسیده که مردم ریختن تو خیابون که دیگه جنگ بسه. کلی کشته داده، بسیاری رو کشتن، بی‌آبرویی، رسوایی پشت رسوایی. خیلی همین الان سرباز فراری هن و الان که جنگ تمام میشه از حقوق اولیه محرومن. این خودش یه مسئله ایه. اونایی که رفتن جنگ بعضیاشون مخالف با جنگ بودن، اونایی که رفتن جنگ شاکیان که چرا جامعه با ما اینطوری برخورد میکنه. آمریکایی که اسناد پنتاگون چند سال قبلش در اومده، مردم فهمیدن سالهای سال رئیس جمهورهای دموکرات و جمهوری خواه داشتن دروغ میگفتن، مخفیانه در ویتنام حضور فعال داشتن، کسی جوابگو نبوده، گزارشی نمیدادن. و آمریکایی که نیکسون قرار بود نجاتش بده از اینا، نیکسون قرار بود که جنگ رو تمام کنه که هر طور بود تمام کرد، تنش‌های جنگ سرد رو کم کرد، ولی یه رسوایی به بار آورد که واقعا از هر دروغی که قبلیاش گفته بودن بیشتر ضربه زد به اعتماد مردم به رئیس جمهور. واترگیت پیش آمد، همون دزدی از ساختمان مرکزی حزب دموکرات که تهش رسید به این که خود کاخ سفید و شخص نیکسون چقدر پنهانکاری کردن و لاپوشونی کردن و دیگه آخرش استعفا داد، رفت. 2 سال جنگید که قایمش کنه. با مأمور اجرای عدالت جنگید، نیکسون با FBI جنگید، با کنگره جنگید، با رسانه جنگید، با همه جنگید، آخرش هم واداد و ول کرد و رفت. پس آمریکا زخمیه، جامعه در اوج بی‌اعتمادیه و فقط مسئله اینا نیست، جامعه تو بحران تورم و بیکاری هم هست. 1 سال قبلش کشورهای اوپک قیمت نفت رو بردن بالا و این تأثیر گذاشته روی صنعت و نهایتاً رو زندگی آمریکایی‌ها و یه کسی هم رئیس جمهور شده که اصلا 1 روز سابقه کار اجرایی هم نداره. یه دفعه هم نیومده با مردم صحبت بکنه، مثلا کمپینی، تبلیغاتی، اینا بگه که درد اینه، من فکر میکنم این کارو باید بکنیم. اصلا همچین دوره‌ای نداشته. ولی یهو از هیچ جا، در واقع از هیچ جای داستان ریاست جمهوری آمده و میگه که وقتشه که به این کابوس طولانی پایان بدیم، وقتشه که بیدار بشیم و آمریکا رو دوباره بسازیم و دوباره متحد کنیم. کیه این آقای جرالد فورد اصلا؟ چی شده که شده رئیس جمهور و بعدش هم شده رئیس جمهور آمریکا؟ بریم یه کوتاهی درباره این صحبت کنیم. فورد اول قرن 20 به دنیا میاد، 1913 در نبراسکا، اوماهای نبراسکا. اسمش البته اون موقع فورد نیست، یه فامیلی دیگری داره. پدرش یه آدم دیگری، منتها آدم نابابیه، آدم خیلی نااهلیه، پولداره، الکلی، دست بزن داره و خیلی این هنوز سنش کمه که بابای میگن چاقو رو برمی داره، چاقوی قصابی رو برمی داره، مادره رو تهدید میکنه، بچه رو تهدید میکنه. خیلی آدم نااهلی بود دیگه، میگم مادرش رو کتک میزد و اینا و واقعا هم فورد تا آخر عمر دوست نداشت که با اسم اون آدم شناخته بشه. اسمش که میگیم فورد هیچ ربطی به اون آدم نداره. همسر دوم مادرش اسمش جرالد فورد بود، پدر ناتنی جرالد فورد اصطلاحاً، که این آدم خیلی خوبی از آب در آمد، خیلی تأثیر خوبی روی فورد گذاشت و فورد هم بعداً اسمش رو عوض کرد و قانوناً هم شد اسمش جرالد فورد. مرد وطن دوستی بود این آقا، سخت کوش، اهل خانواده، زیر پروبال این پسر تازه‌اش رو هم گرفت و کودکی فورد خیلی چیز برجسته نداره، میخوره به رکود بزرگ، ولی خب واسه آدمی نیست که بگید دنبال سیاست بوده، رکودو میبینه، به جامعه حساس میشه، بره یک چیزی یاد بگیره، اینا نه. دنبال ورزشه، میره دنبال فوتبال آمریکایی، با همون فوتبال میره دانشگاه میشیگان و خیلی هم خوبن، 2 فصلی اونجا بدون باخت و خودش میگه فوتبال به من کمک کرد، فوتبال آمریکایی، که یاد بگیرم چطوری خودمو تو بازی نگه دارم، کی وقت اکشنه، کی وقتشه که ریسک نکنم. خیلی اهل ورزشه، تو بوکس میره مربی میشه، کمک مربی فوتبال میشه، با همون ورزش میره دانشگاه ییل حقوق بخونه. نکته جالبی هم از این دانشگاه آمریکا یه سیستمی دارن که ورزشکار حرفه‌ای رو هم جذب میکنن، یعنی یه جور سهمیه‌ای انگار واسه کسایی که به قول خودشون میگن کسی که در ورزش نشون داده باشه که میتونه دانشجوی خوبی باشه رو ما از مسیر ورزش میگیریم میبریم توی دانشگاه و تحصیلات.
یه کسی که قدرت رهبری خوب داره و قدرت تصمیم گیری و آموزش پذیری و در نتیجه ورزش دانشجویی هم خیلی چیز جدی و پرشوریه و تلویزیون نشون بده و تبلیغات داشته باشه و دانشگاهایی بودن که اصلا به واسطه ورزش خیلی برندینگ کردن. آورده زیاد داره، یعنی ورزشکار برای دانشگاه آورده زیاد داره. میگن ما هم برای فرصت‌های تحصیلی دنبال شخصیت آماده‌ای می‌گردیم، ورزشکار در اون سطح این شخصیت رو داره. فورد کاراکتر شخصیتش، استاداش میگن آدم سخت‌کوشی بود، آدم فروتنی بود، آدم خاکی بود و جالب هم هست دیگه، فروتن، خاکی، سالا سخت‌کوش به کنار، اینا صفتایی نیستن که ما درباره سیاستمدارا که حرف بزنیم زیاد استفاده کنیم یا بشنویم، ولی اینا صفت‌های فورد بودن و شاید به همین خاطر هم هست اونایی که خیلی تو سیاست بودن نگاهشون به فورد این بود که این کاره نیست، این به درد سیاست نمیخوره. توی داستان واترگیت، سریال واترگیت چنل بی رو اگه شنیده باشین دیگه اونجا به تفصیل قصهشو گفتیم. یه شخصیتی بود به نام ارلیکمن، از آدمای نزدیک نیکسون بود و آخرش هم از اونایی بود که محکوم شد. این درباره فورد میگفتش که خیلی آدم خوبی بود واسه اینکه بره بیمه بفروش، مأمور فروش بیمه باشه مثلا، واسه اون کار ایدئال بود که یعنی که به درد کار ریاست جمهوری نمیخورد دیگه. یا جانسون که زمانی که رئیس جمهور بود فورد در کنگره رهبر اقلیت بود و خب غیر مستقیم با هم خیلی کار میکردن و اینها، میگفتش که این فورد فوتبال آمریکایی زیاد بازی میکرده، کلاهمنی هم سرش نمیذاشته، کلش ضربه زیاد خورده. باز دوباره این حرف مفهومش معلومه چیه دیگه. میگفتن که یاد گرفته مثل فوتبال آمریکایی سرشو بندازه پایین بره جلو، تخیل لازم رو نداره، استعدادی نداره، که حالا کاری نداریم چقدر درسته، احتمالاً حرف بی‌غرضی نیست، به خاطر اینکه تو ییل دانشجوی خوبی بوده، میبینیم دانشجوی خوبی بوده، بعدن که تو کنگره میره کانگرسمن میشه، چی میگن، بهترین عضو کنگره میشه 1 سال. ولی فارغ از این که کیفیتاش چیه، تصویرش معلومه که تصویر خیلی تاثیرگذاری نبوده و نیست. و برای کسی که میخواد رئیس جمهور بشه، یا حالا به نظر من واقعا برای هر کس دیگه‌ای، فارغ از توانایی‌هایی که آدم داره، این که بقیه درباره توانایی آدم چی فکر میکنن واقعا مهمه و یه مقداری کارش با همون تصویر باید پیش بره. برای خیلی از شغل‌ها این مهمه، از جمله برای این شغل. ولی خب خلاصه فورد این رو حداقل نداره. چطوری شد که اومد تو سیاست ولی جوونیش خورد به جنگ؟ مثل خیلی سیاستمدارای دیگه‌ای که متولد اول قرن 20 هستن، جوونی اینم خورد به جنگ جهانی دوم، رفت نیروی دریایی. البته تا برسه به جنگ دیگه جنگ تمام شد، تو همون نیروی دریایی پیشرفت کرد و اومد بالا و حالا ملی‌گراتر هم شد تو این با این تجربه نظامی. بعد از جنگ یک آدم وطن دوست با یه تجربه نظامی در آمریکای بعد از جنگ در زمان ریاست جمهوری ترومن که دموکرات بود، این گرایش‌ها و ارزش‌هاش بیشتر به سمت محافظه‌کارها و جمهوری‌خواها بود. رفت در سیاست و انتخابات و رفت کنگره و اونجا اینطوری بود که مثلا مذاکره کننده خوبیه. مهارتش تو اینه که بتونه چند طرف ماجرا رو بگیره، وسط رو چند طرف ماجرا رو ببینه، وسطش رو بگیره. یک وسط باز مسلط، وسط کار مسلط. از میشیگان میره توی کنگره مجلس نمایندگان و 25 سال در کنگره است، دریغ از یک طرح مهمی که خودش آورده باشه. 25 سال، یعنی اصلا این جاه طلبیایی که اعضای کنگره معموله که داشته باشن دیگه، بعد از یه دو مدتی تثبیت میشن، بالاخره یه حرکتی که فرماندار بشن، سناتوری بشن، اینا اصلا به فرمان بهش میزنن، میگه نه، یه ایده‌ای داره که میخوام بره سخنگوی مجلس نمایندگان بشه، Speaker of the House یا رئیس مجلس بشه به یک بیانی. اون پستی که چندین سال مثلا نانسی پلوسی داشت، اگه اخبار آمریکا رو یه خورده دنبال کنیم، پول رایان داشت یه مدتی، جایگاه مهمیه توی سیاست آمریکا. فورد دوست داره به اونجا برسه ولی هیچ وقت نمیرسه. مسیر به اونجا رسیدن اینه که حزبی که شما توش هستی اکثریت بشه و در تمام مدتی که فورد اونجا هست این اتفاق نمیفته. رهبر فراکسیون خودشون میشه در کنگره ولی حزب جمهوری خواه در اقلیت و اینم میشه نهایتش رهبر اقلیت، ماینوریتی ویپ. در دوره جانسون که دموکرات ها کنگره رو گرفتن و اکثریت دارن، جمهوری خواه ها در سایه هستن. یک نسل جدیدی هم آمده از جمهوری خواه ها. وقتی در سایه هستن، در اقلیت هستن، دیگه خیلی
نقشی هم تو انتخاب سخنگو و مقامات اجرایی و اینا ندارن. اون فراکسیون اکثریت انتخاب میکنه. توی هاوس آف کاردز احتمالاً سیزن اولش کوین اسپیسی نقشش همین بود، ماینوریتی ویپ بود اگر درست یادم باشه. Power is a lot like real estate. It's all about location, location, location. Closer you are to the source, the higher your property value. Centuries from now, when people watch this footage, who will they see smiling just at the edge of the frame? So help me God. سریال ویپ هم اگه دیده باشین اونم داستانش از همینجا شروع میشه. پست مهمیه، مخصوصا چون اینا همه جا شکست خورده بودن. میگم جمهوری‌خواها یک تغییر نسلی داشتن و فورد از اون نسل تازه بود. انتظار میرفت که حالا اینا بشن ستاره‌های آینده جمهوری‌خواها. به نسبت قبلیایی که حالا دیگه بازنشسته شدن، اینا جوون حساب میشدن. جمهوری‌خواه سفت و سخت قدیمی نبودن، یه خونه میانه روتر حساب میشدن. محافظه‌کار بودن به معنی سیاسی و فرهنگیش، با نهادهای مذهبی نزدیکتر بودن. ارزش‌های خانواده و اگه می‌خوایم بدونیم تو قوانین منظورش معنیش چی میشه، قوانین سقط جنین و اینا حمایت بکنن. و خیلی‌هاشون هم مثل همین فورد یا جورج بوش پدر، اینا اولین تحرکات سیاسیشون تو جنگ جهانی دوم بود. دیگه دهه 70 اینا تجربه‌ای پیدا کرده بودن و جا افتاده بودن و جامعه آمریکا هم در دوره سیاسی اینا عوض شده بود دیگه. دهه 50 که اینا وارد سیاست شدن، اوج جنگ سرد بود و اوج نفرت از کمونیسم بود و اینا خیلی پیشرو بودن در ضدیت با کمونیسم. زمان شروع جنبش‌های مدنی بود، مسئله نژادی داشت داغ میشد، نمیشد بهش موضع نداشته باشی و اینا خب موضع داشتن. اینا آدمایی بودن که تو آمریکای بعد از نیو دیل، آمریکایی که روزولت آمده بود و دولت توش انقدر سنگین دخالت کرده بود توی سیاست‌ها و توی اقتصادش برای اینکه رکود رو از بین ببره یا حل کنه مشکلش رو، دولت خیلی گنده شده بود. جمهوری‌خواها دل خوشی از این ماجرا نداشتن، ولی زیر سایه روزولتن و زیر سایه این سیاست‌ها هستن و حالا باید تلاش کنن دوباره خودشون رو، ارزش‌هاشون رو تعریف کنن، پوست بندازن برای دنیای جدید. این آدمای مثل فورد و اینا بخشی از این پوست انداختن و آماده شدن برای دوره جدیدن. نیکسون، حتی فورد، ریگان، بوش، اینا مال اون نسلن. البته خب با هم فرق میکنن. فورد مثلا اصلا مثل نیکسون پر سر و صدا و اینا نیست، ولی محصول همون دورانه کم و بیش. یک نسخه یکم ملایمتر و حالا با وسعت رو گرفتن و اینا کار رو دور هم جمع کنیم و ایناست، ولی از همون نسله. وقتی دیگه میرسیم به سالهای واترگیت و آخرهای دوره نیکسون، فورد هم کم کم تو فاز اینه که آماده بشه برای بازنشسته شدن. برنامه‌اش این بود که سال 74 یه تلاش دیگه ای بکنه برای ریاست مجلس، 2 سال دیگه هم اونجا باشه تا 76 و بعد دیگه بازنشسته بشه و بره. که البته نشد دیگه. واترگیت شد و رسوایی پشت رسوایی و دیگه کار به جای رسید که موقعیت خود نیکسون هم داشت تهدید میشد. فورد انتظار نداشت که گند کار انقدر عمیق باشه، انقدر بالا، در واقع تا خود نیکسون در یک چرکبازی اینطوری درگیر باشن. پرسیده بود همون اول که سر صداش بلند شد از آدمایی که فکر میکرد راستشو بهش بگن، پرسیده بود که آقا داستان چیه، چقدر توشیم؟ گفته بودن که نه، اون جان میچل بود، اونم باز از شخصیت‌های واترگیت بود. گفته بود نه بکی سوگند که ما نبودیم و این اصلا این کارا به ما ربطی نداشته و اینها. ولی تو اون بالاخره بعدا معلوم شد که بوده دیگه، معلوم شد که داشتن و تا کجا هم تو بودن. و تو اون شلوغ پلوغی یه داستان دیگه هم موقع تعریف کردیم. تو اون شلوغ پلوغی که رئیس جمهور جمهوری‌خواه و دفترش و نزدیکانش اینا هم کمه دارن کم کم میرن زیر اتهام‌های سنگین‌تر و سنگین‌تر، آقای فورد رهبر جمهوری‌خواه هاست در کنگره، آدم مهمیه و نقش مهمی داره در هدایت حزب. نیکسون هم ازش کمک میخواد، طبعا رئیس جمهور هم حزبیه، بهش میگه که آقا این ماجرا باید شما مواظب باشی که بیخ پیدا نکنه، چون کنگره هم شروع کرده بود به یک تحقیقاتی. همون اول کار نیکسون نگران بود که مزاحمش بشن زیاد. به فورد که با هم دوستی قدیمی هم داشتن گفت آقا این به عنوان رئیس جمهور من دستور میدم که این مسئله امنیت ملیه، اینو خیلی توش دخالتی نباید بکنین، باید کشش ندین و بذارین که جمع بشه. و فورد هم این کار رو کرد، این انتظار نیکسون رو برآورده کرد، کاری کرد که کنگره دخالت نکنه
ولی دخالت نکردن کنگره مسئله رو حل نکرد. واترگیت میدونیم که سرطانی بود که در ریاست جمهوری هی رشد کرد. پنهانکاری تیم نیکسون و دروغ و حاشا و جنگ و افکار عمومی ادامه پیدا کرد. از یه طرف دیگه هم نیکسون مشکل پیدا کرد توی همین دوران، مجبور شد معاونش رو هم بذاره بره. پروندهش البته به واترگیت ربط نداشت ولی اونم یه رسوایی داشت و پرونده اختلاس داشت و واقعا نیکسون هم حوصله دردسر نداشت. اونو گذاشت کنار و نیکسون نیاز پیدا کرد به یک معاون جدید. رفت سراغ یکی که وزیر خزانه داری بود که اون بیاد معاون بشه. اون گفت نه. اینم باز داستانی که توی واترگیت چنل بی گفتیم. نقش معاون رئیس جمهور نقش ثابتی نیست دیگه. اینطوری نیست که بگیم یه شغلیه که سر تهش مشخصه. یه چیزی که ثابته اینه که خب اگر رئیس جمهور به هر دلیلی کله پا بشه یا ترور بشه یا بمیره یا هر چی، معاونش میشه رئیس جمهور. ولی این به این معنی نیست که معاون رئیس جمهور در تمام این دوره‌ای که رئیس جمهور هست نفر دوم کاخ سفیده. نیست. خیلی بستگی به رابطه‌اش با رئیس جمهور داره. زمان نیکسون تقریبا معاون رئیس جمهور در خیلی از مواقع هیچ کار است. نیکسون کلا معروف بود که یه حلقه کوچیکی درست میکنه که آدمای نزدیک به خودشن ولی شغلای اصلی دست اینا نیست ولی کار رو اینا پیش میبرن و معاون رئیس جمهور جزء این حلقه نیست. به اون وزیر خزانه داری که گفت از جمله به این دلیل ایشون قبول نکرد. گفت یه پست تشریفاتی وسط این شلوغ پلوغی التهاب واترگیت و اینا من نمیام، که اگه قبول میکرد چند ماه بعدش رئیس جمهور میشد، الان میدونیم دیگه. ولی این نیومد و نیکسون رفت سراغ یک آدم بی‌حاشیه‌ای که از خیلی قبل میشناخت و بهش هم نزدیک بود و بهش هم اعتماد داشت و میدونست این آدمی که خیلی هم به پر و پاش نخواهد پیچید. همین آقای فورد. یه آدمی که تمام رویاش این بود که بره سخنگوی مجلس نمایندگان بشه. به فورد گفت و فورد هم یه خورده شک داشت که چه کاریه تو این وضعیت. اینو من 28 سال کار کردم دیگه، 2 سال دیگه بازنشستم، حالا یا سخنگوی مجلس میشم یا نمیشم، بالاخره همینجا بازنشسته میشم دیگه. نیکسون یه جلسه باش میذاره، بروز نمیده مستقیم که مثلا این شغل رو میخوام بهت پیشنهاد بدم و اینا، ولی میگه فشار روم خیلی زیاده و این صحبت ها اینا. فرداش زنگ میزنه میگه آقا این معاونه رفت، شما میای. فوردم میره یک سلام مشورتی با خانواده و با همسرش اینا میکنه، بعد میگه چرا که نه، من این همه سال منتظر بودم که یک پستی بگیرم، حالا به جای اینکه تو کنگره بازنشسته بشم میرم با معاونت ریاست جمهوری بازنشسته میشم. 12 اکتبر 73 میره میشه معاون نیکسون. هنوز واترگیت تقریبا تحت کنترل به نظر میرسه، یعنی حداقل برای اونایی که از بیرون دارن اون موقع میبیننش کسی فکر نمیکنه نیکسون رو بندازه این قصه، مثلا نیکسون نتونه جمعش بکنه، رسوایی از قبل بزرگتر بشه. و کار معاونت ریاست جمهوری هم واقعا کار سختی نیست. میگم موقعیت همیشه پرچالشیه، شرایطیه که در شرایط عادی هم چالشیه، چه برسه به شرایط بعد. فورد مثلا باید در حالی که دیگه از اونجا به بعد ماه به ماه و هفته به هفته و بعداً روز به روز احتمال رئیس جمهور شدنش بیشتر میشه، هی بیشتر خودشو بزنه به اون راه و برای خودش و برای دیگران وانمود کنه که اصلا از این خبرها نیست، امکان نداره من بخوام رئیس جمهور بشم، بهش اصلا فکرم نمیکنم. کاری که هرچی جلوترم میری سخت‌تر میشه، مدارک جدیدتر میاد. و خود فورد میگه من مثلا با نیکسون رفیق بودم، از زمان سناتور، وقتی سناتور بود هم دیگر رو دیده بودیم و هم فکر بودیم و به نظرم آدم باهوشی بود و اینا، و همیشه مشکل داشتم با این آدمای نابابی که دور خودش جمع میکنه. تو این فاز بوده مثلا بزرگوار که خودش خوبه دور و بریاش بدن و اینا، در حالی که حالا ما که قصه واترگیت رو شنیدیم میدونیم که چقدر از این قصه از خود نیکسون میاد واقعا. و فکرش هم نمی کردم که ماجرا اینقدر بیخ پیدا کنه که کرد و نیکسون مجبور شد استعفا بده و فورد بدون شرکت در انتخابات بشه رئیس جمهور. حالا ولی یه نکته دیگه هم هست، یعنی یک چیز دیگری هم من شنیدم، یک تئوریه که خود بدبینانه است ولی از نیکسون راستش بعید نیست. اونم این که اصلا انتخاب فورد از اون نقشه های پیچیده و حساب شده و البته شکست خورده نیکسون بود. فکر میکرد کسی فورد رو در قامت رئیس جمهور جدی نخواهد گرفت، یعنی کسی نمیتونه فکر کنه به اینکه فورد بشه رئیس جمهور. گفت من اگه اینو بکنمش معاون خودم، یعنی خودم رو دارم بیمه میکنم، همه میفهمن که منو بندازن یعنی این میخواد رئیس جمهور بشه و کسی به رئیس جمهور شدن فورد راضی نمیشه، جای من اینجا صفر میشه. از این فکرای
مریض که واقعا تو سازمان‌ها هم یه آدمایی میکنن دیگه، مثلا یه پپه‌ای رو بذاریم قائم مقام، نفر دوم خودمون که هیچ کی دیگه اصلا جرئت نکنه به انداختن ما یا برکناری ما فکر کنه، بگم صد رحمت به همینی که اینجا هست، بذار این بمونه، اگر این بره دیگه اوضاع خیلی بدتر میشه. اگر این درست باشه اینم اضافه میشه به سیاهه دراز محاسبات اشتباه نیکسون، چون اوضاعش انقدر خراب بود که حاضر شدن، حالا یا تصویرشون از فورد اونقدی بد نبود یا اینکه حاضر شدن که با همون تصویر بدی که وجود داشت فورد بیاد تا اینکه آدمی انقدر مشکل دار و گرفتار بخواد اونجا ادامه بده. و قرار شد که تحویل بگیره دیگه، ریاست جمهوری رو تحویل بگیره در یک اتفاق تاریخی که نه تا اون موقع سابقه داشت نه بعدش اتفاق افتاد. رئیس جمهور استعفا بده، اونم رئیس جمهوری که انقدر درگیر این رسوایی بود که دیگه نمیرسید به کارهای دیگه. جامعه چند پاره است، صلحی که در ویتنام بهش رسیدن تکلیفش مشخص نیست، ناپایداره، کمونیستای ویتنام شمالی به معاهده صلح پایبند نیستن، بحران نفت هنوز عواقبش داغه و جامعه آمریکا هم که وضعیتشو گفتیم، نیکسون این وسط سوار هلیکوپتر میشه و خدافظ. فورد میمونه که چسبی بزنه به این جامعه دو تیکه شده، برش گردونه به ثبات و به دنیا هم نشون بده که ما برگشتیم. مأموریت غیر ممکن نیست ولی واقعا کار هر رئیس جمهوری هم نیست. از کجا باید شروع کنه؟ قدم اول اینه که باید از تعیین تکلیف خود نیکسون شروع کنه، چون همین که رفت کافی نیست، زخمش بازه، تکلیفش باید معلوم شه. جامعه سوال داره، عصبانی، منتظره که نیکسون رو بکشن دادگاه. سوال اصلی اینه که نیکسون کی محاکمه میشه یا نمیشه. فورد سخنرانی تحلیفش سخنرانی جالبیه، یک جمله‌ای داره، جمله معروفی داره، میگه که Our long national nightmare is over. My fellow Americans, our long national nightmare is over. Our Constitution works. Our great republic is a government of laws and not of men. جمله میگم ماندگاری شد و اتفاقا اولم که سخنرانی نویسش اینو نوشته بود فورد خطش زد، بعد اون طرف گفت اگه اینو خط بزنی من استعفا میدم دیگه برات نمینویسم و موند و واقعا هم تاریخی شد. گفت این کابوس طولانی ملت ما به پایان رسید، که چه جمله آرام بخشی هم هست واقعا برای ملتی که در کابوسی طولانی مونده، که یکی بیاد بگه که این کابوس طولانی تمام شد. حرفش این بود که هرچی درد کشیدیم کافیه، الان وقت خوب شدنه، وقت مرهم گذاشتن روی این تن مجروح آمریکاست. اشاره‌ای کرد به لینکلن که در دوران جنگ داخلی رئیس جمهور آمریکا بود، اونم با یه آمریکای دوپاره احتمالاً خیلی بدتری مواجه بود. گفت البته من فوردم، من لینکلن نیستم، لینکلن نمیشم، ولی همه تلاشمو میکنم که خلاصه کارمو انجام بدم. وقتی هم که رئیس جمهور شد مقبولیتش بالا بود، با اینکه رأی نگرفته بود 71% 72% مقبولیت داشت و خیلی زود فهمید که بخش زیادی از انرژی و وقتشو باید بذاره سر این قصه واترگیت. همچنان یعنی همه اون پرونده های دیگه رو میزه، از ویتنام تا گرونی تا بیکاری، اینا این همش باید حرف و جلسه و فکر و مشورت که با نیکسون چه کنیم. هر جا میره سوال اینه. 1 ماه از رئیس جمهور شدنش نگذشته بود که گفت من تصمیم گرفتم که عفو ریاست جمهوری بدم به نیکسون. Theirs is an American tragedy in which we all have played a part. It could go on and on and on, or someone must write the end to it. I have concluded that only I can do that, and if I can, I must. Now therefore, I, Gerald R. Ford, President of the United States, pursuant to the pardon power conferred upon me by Article 2, Section 2 of the Constitution, have granted, and by these presents do grant, a full, free, and absolute pardon unto Richard Nixon for all offenses against the United States which he, Richard Nixon, has committed or may have committed or taken part in during the period. که اصلا پروندهش دادگاه هم نره. گفت نیکسون به قدر کافی سختی کشیده،
این یک تراژدی آمریکاییه که همه توش نقش داشتیم. یه نفر اگه نیاد ته این یه نقطه‌ای بذاره، این همینطوری میخواد کش بیاد. اینم یه نقطه‌ای که فقط من میتونم بذارم. اینم نقطه. پیش بینیش این بود که اینطوری از دست نیکسون خلاص میشه، میتونه بره به کارهای خودش برسه، چهره مستقلی بشه، حالا دیگه جدا از واترگیت ریاست جمهوری بکنه. مردمم کم کم فراموش کنن که، حالا نه که فراموش کنن ولی دیگه اهمیت اونطوری بهش ندن و بیان پشتش بگن آقا ما آماده رد شدنیم، آماده ایم که عبور کنیم. ولی این پیش بینی رو خودش چند ماه پیش نداشت. چند ماه پیش وقتی که خوش معاون رئیس جمهور شده بود، بهش گفتن که جانشین نیکسون به نظر شما میتونه روند دادگاه رو متوقف کنه؟ گفته بود نمیتونه. گفته بود افکار عمومی پشت همچین تصمیمی وای نمیسه. و فکر اون موقعش درست‌تر بود، چون از فردای روزی که گفت میخوام عفوش کنم تظاهرات شروع شد. جیل فورد. چیزی که بدترش کردیم بود که نیکسون هم گردن نگیر بود، یعنی هیچ وقت نیومد بپذیره مسئولیتش رو، مرهمی روی زخم بذاره. گفت مثلا کاش که من رو راستر بودم، ولی به رسمیت نشناخت که قانون شکنی کرده، که دروغ گفته، که پنهانکاری کرده. و اینم فورد از این جا خورد. خودش بعدها گفت من فکر نمی‌کردم نیکسون بازم نخواد رو راست باشه، بازم بخواد بپیشه. ولی نیکسون پیچید. آدمای نیکسون همه رفتن زندان، اونایی که شریک بودن تو مخفی کاری‌ها اینا همه افتادن زندان چند ماه و چند سال ولی عامل اصلی مسون موند، ایمن موند. حالا بعضیا میگن فورد دیده بود نیکسون یه حال افسرده‌ای داره که دیگه مرده، واقعا دنیا براش تمام شده، میترسید کارش به دادگاه و اعتراف و محکومیت برسه، خودکشی کنه، مثلا دردسر تازه‌ای درست بشه. فورد میگه من باید تصمیم میگرفتم که یا وقتمو بذارم سر پرونده یک نفر یا سر زندگی یک ملت، و من انتخاب کردم که این کار دوم رو بکنم، چون این ملتی هم بود که خیلی مسئله داشت. شرایط دنیا و اینا هست که رئیس جمهور گفته مدتی بهش نمیرسیده، وقت براش نمیذاشته. داخلی هم چند تا مسئله مهم دارن. یکیش مثلا مسئله سرباز فراری هاست. سرباز فراری ویتنامن. این یکی از مسائلیه که کل ملت باهاش درگیرن. کسایی که در رفته بودن که نفرستنشون ویتنام، رفتونن کانادا، رفته بودن سوئد، رفته بودن جاهای دیگه، یه جوری از سربازی یا پیچونده بودن سربازی رو، یه طوری 50,000 نفر اینا بودن، شاید هم بیشتر، که فورد تصمیم گرفت در یک فرایند اینها هم بخشیده بشن، چون اینا از یه سری حقوق ممنوع بودن، محروم بودن به خاطر اینکه نرفته بودن جنگ. این یه طرحی بود که فورد شروع کرد و کارتر دیگه بعداً کاملش کرد. تو ویدیوی کارتر تعریف کردیم. گفت که اینا باید برگردن به جامعه و فرصت دوباره پیدا کنن و بیان بشن نیروی کار. ما نمیتونیم این همه آدم رو از جامعه بگذاریم کنار. اینم باز تصمیم راحتی نبود، شمشیر دولبه‌ای بود دیگه. سعی کرده بود آشتی ملی برقرار بکنه، ولی یه عده‌ای میگفتن پس فرق مایی که رفتیم واسه وطن جنگیدیم با اینایی که پیچوندن چیه؟ و این یه تنشی بود که موند. ویتنام خودش شکاف اجتماعی داشت، شکاف بین کهنه سربازا و جنگی نرفته ها هم اضافه شد بهش، و شکافی هم هست که اگر یه خورده بهش دقت کنیم میبینیم روی شکاف حزبی نیست. یعنی مثلا اگه به دموکرات‌ها نگاه کنیم، دو تا شخصیت برجسته حزب دموکرات تو این دهه‌های از بعد از جنگ تا آخر قرن تا همین الان، جان کری و بیل کلینتون. جان کری کهنه سرباز، رفته ویتنام جنگیده، بعدن خودش البته ضد جنگ شد، فعال ضد جنگ و اینها شد. کلینتون از اوناییه که جنگ نرفته. یا تو جمهوری خواه نگاه کنی، مکین از اونایی که جنگ رفته، اسیر هم شده، قهرمان جنگی حساب میشه واسه خیلیاشون. ترامپ یکی که جنگ نرفته و اصلا میگه که چی میگه این کمپین قهرمان، اگه قهرمان بود که اسیر نمیشد، این چه قهرمانیه که گرفتنش. از هر دو تا حزب مثال زدم با شخصیتایی که آشناترن که ببینیم که شکافه چیه و چقدر اولا قوی و طولانیه که هنوز درباره‌اش صحبت میشه، بعدم تو هر دو تا حزب هست. یعنی مسئله گسترده‌ای بوده. این بخشیدن اینها هم هزینه داشت برای فورد. محبوبیت فورد کم کم اومد پایین تا زیر 50%. حالا نه فقط به خاطر این، ولی اینم مؤثر بود. خودش هم سر مخصوصا اون عفو نیکسون رفت بازجویی. اون وسطا اومد گفت مثلا یه آدمی از طرف نیکسون سراغ من نیومده برای عفو اینا، من خودم این ترتیبو دادم، معامله نکردم، در حالی که آدمای نیکسون آمده بودن باهاش مذاکره کنن که راه حلی برسن و اینا. ولی خلاصه اون وعده زخما رو خوب کنم و اعتماد سازی و اینا خیلی به جایی نرسید. در چشم افکار عمومی یه باری رئیس جمهوری دروغ بهشون گفته بود و تهش استعفا داده بود. حالا جانشینش حتی حاضر نشده بود بذاره اون آدم بره دادگاه و محاکمه بشه.
این یک شاهد دیگری شده بود بر این ایده که اینا همشون دستشون توی کاسه است. اینا گوشت همو بخورن استخون همو دور نمیندازن به قول ما. دیگه مشکل چی بود؟ مشکل بعدی چیزی که حالا به ما هم مربوط میشه، یعنی ما هم یه خورده ازش شناخت داریم، برای ما هم داستانه، مسئله نفته. نفت هم میراث دوره نیکسون بود، هم حالا مناقشه بین‌المللیش، هم از این طرف بحران اقتصادی داخلیش. همیشه هم وقتی اتفاق نفتی بزرگ تو دنیا میفته یه جوری مستقیم یا غیر مستقیم رو کشورهای نفتی مثل ایران اثر میگذاره. این اولین شوک نفتی هم همینطوری بود. برای همین برای ما اگه به تاریخ ایران هم کنجکاویم خوبه که درباره‌اش یه خورده بیشتر بدونیم. چی شد این بحران نفتی شروع شد؟ این چند تا توضیح داره. یکیش جنگ یوم کیپوره. سال 73 یکی از نقاط عطف درگیری اسرائیل بود با مردم منطقه کلا. قبل از اینکه فورد بیاد رئیس جمهور بشه، وقتی نیکسون در اوج دست و پا زدن در باتلاق واترگیت، کشورهای عرب متحد شدن که به اسرائیل حمله کنن. اسرائیل اون موقع 20 و چند ساله که اونجا درست شده به عنوان یک کشور جدید. ملت‌های منطقه عموماً از حضورش ناراضی هستند. در اکتبر 73 مصر و سوریه با همزمان غافلگیر کننده به اسرائیل حمله میکنن که اون زمین‌هایی رو که از نگاه خودشون اسرائیل ناعادلانه ازشون گرفته در جنگ 6 روزه 67 پس بگیرن. در اون شکست اول هم زمین داده بودن، هم از نظر روحیه و غرور ملی و عربی و اینا آسیب دیده بودن. اسرائیل هم پشتش به قدرت بزرگ دنیا آمریکا گرم بود، گوشش به بیانیه‌های سازمان ملل نبود. اینا هم رفته بودن با قدرت بزرگ دیگر دنیا یعنی شوروی نزدیک شده بودن، نظامی تقویت کرده بودن خودشونو. الان سادات فکر میکرد که وقت خوبیه که یه خودی نشون بدن، هم یک اتحاد ملی درست بکنن که ضربه خورده، هم از نظر نظامی دستشون رو پرتر بکنن که بتونن حالا بعدن در مذاکره مثلا جای بهتری داشته باشن. تو این وضع اقتصادی نامناسبی هم که داشتن کمکشون بکنه که به هر حال امتیازشون رو ببره بالا. واقعا از نظرشون جنگ مشروعی هم بود، جنگ لازمی هم بود. نگاهی که طبعا اسرائیلیا قبولش نداشتن. اسرائیلیا میگفتن این جنگ نامشروع بود، این یک تجاوز نظامی بود به ما، ولی خب به هر حال اینا این کارو کردن. حمله شد غافلگیرانه در یوم کیپور. مصر از صحرای سینا که قرار نبود توش فعالیت نظامی بشه حمله کرد. سوریه از ارتفاعات جولان حمله کرد، همزمان و غافلگیرانه. در دل جنگ سردم هستیم، یعنی آمریکا پشت اسرائیل، شوروی هم پشت کشورهای عرب. اولش هم کشورهای عربی دست بالا رو دارن، بعد در چند روز اسرائیل با کمک آمریکا میان کنترل رو میگیرن دستشون و عملاً جایگاهشون رو تو منطقه محکم‌تر میکنن و بعد در نتیجهش معادلات خاورمیانه عوض میشه. یعنی هم پیشروی سوریه رو متوقف میکنن، بعد شروع میکنن عقب هل دادنشون. در مصر به فرماندهی آریل شارون از کانال سوئز رد میشن، مصری‌ها رو محاصره میکنن. جنگ با تانک شدیده، جنگ هوایی شدیده. آمریکا و شوروی به دو طرف سلاح میرسونن. پیروز نظامی جنگ آخرش میشه اسرائیل، ولی با تلفات زیاد. عرب‌ها هم بی دستاورد نیستن، از جمله اینکه اون تصویر شکست خورده رو یه بازیابی میکنن. حالا ما اینجا واقعا کارمون با جنگ نیست، جنگو خیلی خلاصه‌شو گفتیم چون با عواقبش کار داریم. با یکی از عواقبش کار داریم که شد اولین بحران نفتی در داستان اقتصاد قرن 20. نقطه خیلی مهمیه. وضع پرتنش ژئوپلیتیک باعث شد کشورهای نفتی عمدتاً عربی منطقه یک تصمیم استراتژیکی بگیرن و نهایتاً قیمت نفت رو ببرن بالا. و این یک بحران مهمی رو در جهان شروع کرد، به خاطر اینکه نفت تا اون موقع کالای خیلی مهمی بود ولی ارزون بود و کشورهای صنعتی هم بی‌محابا واقعا مصرف میکردن برای اینکه رشد اقتصادی کنن. کل بازار هم عملا کنترلش دست چند تا شرکت بین‌المللی بزرگ بود. جنگ شروع شد، آمریکا چیکار کرد؟ آمریکا 6 اکتبر جنگ شروع شد. 19 اکتبر آمریکا به کنگره گفتش، یعنی نیکسون به کنگره گفتش که کمک فوری کنن به اسرائیل، 2.2 میلیارد دلار. غرب مستقیم رفت پشت اسرائیل. کشورهای عربی عضو اوپک گفتن که خب حالا از نفت اون استفاده ای رو بکنیم که میشه کرد. به رهبری عربستان سعودی گفتن حالا که اینطوری کرد ما به آمریکا و کشورهای دیگه، یعنی غرب سیاسی، غرب اروپا، ژاپن، اینا که حامی اسرائیل هستن، نفت نمیفروشیم.
هم تولید رو کم میکنیم، هم صادرات رو به یک کشورهای اصلا متوقف میکنیم. یعنی عرضه کم بشه در حالی که تقاضا کم نشده و در نتیجه قیمت میره بالا. قیمت نفت نزدیک 4 برابر شد. در چند ماه از بشکه زیر $3 رسید به نزدیک $12. حالا ممنوعیت واردات رو بعد از چند ماه برداشتن، توافق نداشتن که تا کی میخوان تحریم کنن، ولی قیمت بالا موند. این یک توضیحه که این حرکت سیاسی بود که به آمریکا فشار بیاد، که نهایتاً به اسرائیل فشار بیاد، که نهایتاً خسارتی که کشورهای عربی میبینن از جنگ کمتر بشه. اثرش چی شد؟ اون طرف قیمت انرژی رفت بالا، تورم بالا، گرون شدن همه چیز در غرب، از حمل و نقل تا تولید تا گرمایش، قیمت‌های بالا، نهایتاً رسید به رکود، رسید به بیکاری، رسید به بحران اقتصادی در بسیاری از کشورهای غربی. به حالا تأثیرات ژئوپلیتیکش در دنیا و سیاست‌های انرژی و اینا کار نداریم، به اینم کار نداریم که تصمیم اوپک ها به جز دلایل سیاسی دلایل اقتصادی هم داشت، اونم خیلی مهمه. با اینا واقعا وارد اینا نمیشیم، فقط به نتیجهش کار داریم که شد یک تورم کم سابقه‌ای که از نیکسون رسید به فورد. این وضعیت صحنه است وقتی که فورد میاد میشه رئیس جمهور. وضعیت استگفلیشن، رکود تورمیه، هم رکود هم تورم بالاست. نیکسون سیاستش چی بود؟ نیکسون سیاستش این بود که آمریکا از نظر انرژی تا 1980 مستقل بشه، هم مصرف، هم ذخیره، هم تولید، توی هر ستای اینا سیاست‌های جدیدی بیاد. سیاست انرژی جدید آمریکا یه بخشش هم سیاست خارجی جدید در خاورمیانه بود، یه طوری که هم حمایت از اسرائیل رو نگه دارن، هم بتونن یک فرایند صلحی شروع کنن بعد از اینکه این جنگ تموم شد، هم رابطه با شوروی رو مدیریت بکنن. خلاصه اینطوری نهایتاً بتونن این وضعیت انرژی رو هم کنترل کنن. ولی وسط این کار مجبور شد نیکسون ول کنه و بره. پس رکود تورمی هست، بیکاری بالا هست، تورم بالا هست. فورد آمد یه سیاستایی اومد، یه طرحی اومد گذاشت به نام وین، ویپ اینفلیشن ناو، تورم رو همین الان مهارش کنیم. از این طرحایی که مثلا چند نفری با یه ماشین برین سر کار، انرژی کم کم مصرف بشه، هر کسی تو خونه خودش سبزی بکاره و خونه ها رو 1-2 درجه شفاژا رو سردتر کنیم، و از این کمپینایی که جامعه خیلی باید روحیه همکاری و اینا داشته باشه که بتونی توش موفق باشی. خیلی هم تبلیغات و پروپاگاندای زیادی براش کردن ولی اثر خاصی نداشت، بیشتر اثر رفت سمت جوک و مسخره بازی. واقعا این کارا رو هر وقتی تو هر جامعه‌ای نمیشه کرد. در زمینه سیاست‌های اصلی انرژی ولی ادامه همون راه نیکسون رو رفت. قوانینی که مصرف سوخت ماشینا رو بهینه کنه، ذخیره نفت در آمریکا زیاد بشه برای روز مبادا که اونطوری غافلگیر نشن، و تولید داخلی رو هم ببرن بالا، برن دنبال منابع جایگزین و اینا واقعا ادامه همون سیاست‌های نیکسون بود. از نظر اقتصادی ولی سیاستاش خیلی موفق نشدن و سیاست‌های اقتصادی وقتی موفق نشن خب رئیس جمهورم طبعا خیلی محبوب نخواهد موند. سیاست‌های انرژیش در سالهای بعد نشون دادن که میتونن موقعیت آمریکا رو تقویت بکنن، ولی مردمی که در تورم و بیکاری هستن رو نمیشه بهشون گفت صبر کنید چند دهه بعد میفهمین که ما چه کارهای خوبی کردیم. داریم درباره تورم شدیدی صحبت میکنیم که نیویورک تایمز نوشته بود در طول قرن 20 در زمان صلح این تورم رکورد زده تا اون موقع البته، و خب بیکاریش هم میگم خیلی شدیده. فورد البته بیشتر نگران تورم تا بیکاری، میگفت دخالت حکومتی که داره بازار رو خراب میکنه، اینطوری بود، بیشتر خیلی دنبال رگولیشن و قانونگذاری و اینها نبود. میگفت دشمن اصلی داخلی تورمه، خرج دولت رو باید کم کنیم حتی اگر به قیمت این تموم بشه که بیکاری بیشتر بشه. و این کارو میخواست در شرایطی بکنه که جمهوری خواها تو کنگره هم میخورده صندلی از دست داده بودن و دموکراتای هم که قدرتشون داشت بیشتر میشد از این سیاست‌های فورد خیلی خوششون نمی آمد. درگیریش در نتیجه با کنگره زیاد بود، خیلی قوانین وتو میکرد، بعد وتوش رد میشد. بیشترین رد وتو در تاریخ رئیس جمهور قرن 20 آمریکا مال فورد. واقعا خیلی این نشون میده تنشش با کنگره خیلی زیاد بود و موفق هم نبود. تورم رفت سال 74 2 رقمی شد. بعد بالاخره با کنگره به توافقی رسیدن که مالیات رو کم کنن، تونستن یه خورده تورم رو بیارن پایین‌تر.
سیاست خارجی چی؟ سیاست خارجی خب جنگ سرد دیگه تنش زدایی شده بود و توی دتانت بودن و آمریکا دیگه اونطوری نمیخواست مثل ویتنام بره یه جای اونطوری دخالت کنه، گیر کنه. ایده این بود که آمریکا بشه واسطه‌ای، شاتل دیپلماسی باشه که کیسینجر طراحی کرده بود، بین کشورها برن بیان صحبت کنن، مناقشات رو بین طرفین اینطوری حل کنن و با شوروی هم خب تنش رو کم کنن. که این البته الان کار سختی بود. نیکسونی که این کارو شروع کرده بود خیلی قدرت داشت و اتفاقا چون خیلی قدرت داشت میتونست این کارو بکنه و چون خیلی قدرت داشت یه مقداری از یعنی زمین خوردنش و اینا هم به خاطر جمع شدن اون همه قدرت بود. الان دیگه هیچکی آمادگی اینو نداشت که اونقدر قدرت به رئیس جمهور بده. اسناد پنتاگون که رو شد و نشون داد رئیس جمهورهای آمریکا چطوری از کنگره حتی پنهان میکردن کاراشون و دور میزدن قانون و سر خود عمل میکردن، گزارش نمیدادن، دیگه بعدش فضایی نبود که بذارن رئیس جمهور این کارا بکنه. همه طرح‌ها رو میگفتن کنگره باید رأی بده، کنگره‌ای که حالا دموکرات دلخوشی هم از فورد نداره، خود فورد هم قدرت بقیه رئیس جمهورا رو نداره، رأی نیاورده، پشتوانه مردمی اونطوری نداره. درسته توی سیاست بود سالها ولی واقعا رئیس جمهوری نبود که مثلا بگی آدمای خودش رو داره و این در سیاست خارجی خیلی براش درد سرساز شد. اولش که اومد یه بحرانی داشت مثلا در قبرس، اینو به عنوان مثال بگیم، یه چیزی هم هست که ما ازش کم میدونیم ولی نشون میده مثلا وضعیت چی بود. قبلش آمریکا در قبرس کودتایی کرده بود، وضعیت کشور رو به هم ریخته بود. در جولای و آگوست 74 ترکیه اومده بود دوباره به قبرسی که اون موقع تو خاک یونان بود حمله کرده بود. جنگ‌های حالا خیلی فاجعه بار و پر از آواره و کشته و اینا، وارد پیشینش نمیشیم. همون اول ریاست جمهوریش فورد مواجه شد با این مسئله. ترکیه در منطقه منافع استراتژیکی داشت برای آمریکا و فورد نمیخواست ترکیه رو از دست بده، میخواست که از ترکیه حمایت بکنه. کنگره گفتش که نه، آمریکا نمیتونه به ترکیه کمک نظامی بکنه، مخالفه. فورد تصمیم کنگره رو وتو کرد، رفت و برگشت و اینا، تهش شد حرف کنگره. آمریکا گفت بسیار خوب، پس ما سلاح نمیفرستیم. ترکیه گفت سلاح نمیفرستید، پس همه پایگاه‌های آمریکا تعطیل. این یه الگویی که توی مناقشه‌های دیگه هم پیش آمد و دیدیم. آمریکا میخواد وساطت بکنه ولی در نهایت توی وضعیتی میمونه که کاری نمیتونه بکنه و اینطوری خب اوضاع بدتر از اونی که شروع شده بود تموم شد. و این یه الگویی که توی چند تا موضوع دیگه هم میبینیم در این دنیایی که رئیس جمهور نمیتونه سیاست‌هایی رو که میخواد پیاده بکنه ببره جلو به خاطر میراثی که از بی‌اعتمادی و مشکلات از سیستم‌های قبلی براش مونده. به ویتنام هم برسیم. ویتنام هم خب وضعیت آشفته است. یک پیمان صلحی رسیدن کیسینجر و نیکسون و اینا که توش آمریکا از ویتنام جنوبی باید بره و دیگه مثلا با ویتنام شمالی نمی جنگه. ویتنام جنوبی که سالها وابسته آمریکاست حالا تضعیف شده و قراره که ویتنامیای شمالی هم کشورگشایی نکنن. ولی چرا نکنن وقتی اینا در مجموع دست بالا رو دارن؟ چون حالا خیلی هم اینطوری میگن این پیمان صلح نهایت کارکردش این بود که نیکسون و کیسینجر بتونن اینا دومشون رو بزنن رو کولشون تا اوضاع بدتر نشده از ویتنام بیان برن بیرون. چون معلوم بود که ویتنامیای شمالی که کمونیست بودن حالا که ویتنام جنوبی ضعیف شده ماجرا رو ول نمیکنن. اینا سالها به کمک آمریکا با وعده حمایت آمریکا اونجا مونده بودن. آمریکایی‌ها یهو گذاشتن رفتن، اینا آماده دفاع از خودشون نیستن. ویتنام شمالی حمله کرد به جنوبی و سایگون سقوط کرد. 1 سال و 3 ماه بعد از معادله صلح پاریس سایگون به خاک و خون کشیده شد. دونه دونه شهرهای بزرگو گرفتن. مدام از ویتنام جنوبی پیغام می اومد به فورد که آقا یه کاری نمیخواین بکنین، شما دستتون تو همین کاسه ماست، ما متحد شماییم و اینا. و فورد هم میخواد که یه کاری بکنه، کیسینجر هم میخواد که یه کاری بکنه، ولی دیگه گذشته اون دورانی که رئیس جمهور میتونه تصمیم بگیره و بره اجرا کنه. کنگره رأی منفی میده و یک فاجعه انسانی رخ میده اونجا. گزارش‌های CIA نشون میده که آمریکایی‌ها تخمین میزدن ویتنام جنوبی تا 1 سال میتونه مقاومت کنه ولی در عمل چند روز بیشتر نتونست. به فورد هم گفتن شما برنامه چیه؟ خنده کرد. کیسینجر میگفت ما نباید بدون کمک تخلیه کنیم، همینطوری بریم میرم پیشش که یک علاجی بکن. و فورد میگه نه، کار تمومه، ما ولشون کنیم به حال خودشون، انگار خودمون رو بزنیم به اون را که اصلا انگار ویتنامی وجود نداره، هیچ کار نظامی نمیکنه.
ته ذهنش البته انتخابات هم هست، اینکه دوباره آمریکا بره ویتنام چند تا حمله هوایی بکنه و خرج بشه و اینا، فکر می‌کرد این براش سنگین تمام خواهد شد، در حالی که ویتنام مسئله آمریکا هم بود. یعنی سالها اونجا بودن، بیزنس را انداخته بودن، خانواده داشتن، آدمایی اونجا براشون کار می‌کردن. میگن 1 میلیون ویتنامی یه جوری ربط داشتن به آمریکا. یه داستانی بود که اینا رو چطوری بیاریم بیرون، با هلیکوپتر بیاریم بیرون. نهایتاً 110,000 نفر رو میگن تونستن ببرن و سایگون سقوط کرد در 1975، روزی که الان در ویتنام جشنش میگیرن به عنوان روز آزادسازی ویتنام. و خب روایت غربی‌ها اینه که این هفته آخر آوریل سیاه بود. رئیس جمهور ویتنام جنوبی استعفا داد با یک سخنرانی تندی که ما حساب کردیم روی آمریکایی‌ها و اینا پشت ما رو خالی کردن. گفت شما و 500,000 سربازی که در ویتنام داشتید شما نواختین، شما فرار کردین. گفت من فکر نمی‌کردم یک پیمان صلحی که یکی مثل کیسینجر ببنده تهش بشه مرگ ما، ولی شد. حرف تکان دهنده‌ای بود و نشون دهنده آشفتگی بود در سیاست‌های آمریکا. و الان که ما نگاه می‌کنیم می‌بینیم که شباهتایی به داستان‌های دیگری که ما تو این سال‌های بعد خوندیم و شنیدیم و دیدیم هم داره. تهش برای آمریکا چی شد جنگ ویتنام؟ در شرایط ویتنام رو ول کرد که در واقع همون جایی بود که از اول نمیخواستن ویتنام کارش بهش برسه. ویتنام افتاد دست کمونیستا. فورد هم رفت سخنرانی کرد که جنگ ویتنام تموم شد، آمریکا یا دیگه خیالتون راحت باشه، دیگه ما در ویتنام نیستیم. در واقعیت ولی اینم یکی از جاهایی بود که مشکل با کنگره باعث شد که نتونن حتی سیاستی رو که فکر میکردن درسته اجرا بکنن. وقتی که میخواستن جنگ یوم کیپور رو هم تمام کنن، اونجا هم با کنگره و سنا به مشکل خوردن. آمریکا البته متحد اسرائیل بود، پشتیبانی میکرد، شوروی هم پشتیبانی میکرد از کشورهای عربی، ولی جنگ براشون زیادی بود، نمیخواستن جنگ بشه. این ابرقدرت‌ها دیگه دهه 70 نمیخواستن وارد جنگ بشن اونطوری. ولی اینا هم جاهای دیگه‌ای در جنگ سرد دیدیم. قدرت‌هایی که دورن، ابرقدرت‌ها، خود آمریکا و شوروی، اینا یه جور می‌بینن، اینا هر جنگی رو جنگ سرد می‌بینن، در حالی که لنزی که اونایی که در منطقه دارن می‌جنگن به موضوع نگاه می‌کنن لزوما لنز جنگ سرد نیست، اونا دارن جنگ خودشونو می‌کنن. ویتنامیا داشتن جنگ خودشونو می‌کردن، آمریکایی‌ها بودن که اینو یک جبهه‌ای از جنگ سرد می‌دیدن، عرب‌ها هم داشتن جنگ خودشونو می‌کردن. اینجا هم آمریکا هم شوروی میخواستن به یک آتشبسی برسن. فورد هم میخواست رابطه رو با کشورهای عربی هم بهتر کنه بعد از اون مسئله نفت که پیش آمده بود. میگفت من جلوی تندروی اسرائیل میایستم، گفت کشتی‌های آمریکایی نرن اسرائیل، ولی سنا و کنگره جلوش ایستادن که ما باید به اسرائیل کمک کنیم، تسلیحاتی و اقتصادی و اینها. یک معاهده آتشبس موقتی بهش رسیدن نهایتاً با همون شاتل دیپلماسی کیسینجر رو با شوروی و آمریکا و اسرائیل و کشورهای عربی جمع شدن. نهایتاً اسرائیل رو گفتن از صحرای سینا بره بیرون که منطقه بی‌طرف قرار بود باشه. این به چشم مصر پیروزی می آمد و این شروع مسیری بود که بعداً آخر دهه 70 زمان کارتر رسید به کمپ دیوید، یعنی رابطه خصمانه اسرائیل و مصر رو تمامش کرد. مصر شد کشوری که اسرائیل رو به رسمیت میشناسه، متحد استراتژیک آمریکا شد و بعد از اونم کمک‌های مالی آمریکا به مصر شروع شد و اصلا مصر شد دومین کشور از نظر اندازه کمک‌هایی که از آمریکا میگیره پشت سر اسرائیل. خیلی مهمه این، چون بعد از این جنگ یکی از بزرگترین خطراتی که بیخ گوش اسرائیل بود، یعنی مصر، شد متحدش. این یکی از دستاوردهای مهم آمریکاست که در واقع به اسم فورد میخوره و به اسم اون شاتل دیپلماسی کیسینجر بین قاهره و دمشق و تل‌آویو. از سیاست خارجی فورد یه چیز دیگه هم میشه گفت نهاد مهمی که اون موقع زمان فورد شروع شد، G7 که 7 کشور صنعتی، اول البته 6 تا بودن، 6 لیبرال دموکراسی که گفتن ما جمع شیم با هم در مسائل اقتصادی هماهنگ بشیم. بعدها که شوروی فرو پاشید، روسیه هم به این اضافه شد. اینم نهاد مهمیه که اون موقع شروع شد. درباره شوروی هم یه چیزی بگیم قبل از اینکه برسیم به مسئله ایران. مثل همه رئیس جمهورای بعد از جنگ، مسئله رابطه با شوروی برای فورد هم یک مسئله‌ایه. منتها دیگه این دوره‌ایه که نمیخوان
همش در حال درگیری باشن. نیکسون هم رفته شوروی، آمریکا و شوروی رفتن سمت تنش‌زدایی و دتانت، معاهده‌های کاهش سلاح و روابط تجاری و تو کار هم دخالت اونطوری نکنیم و اینا. فورد هم قرار نبود ابتکار خاصی به خرج بده، سیاستی عوض کنه و اینا، ولی یه کار سختی داشت، اونم این که به شوروی نشون بده که رئیس جمهور آمریکا هنوز آدم مهمیه و هنوز قدرت داره، مخصوصا بعد از واترگیت، به خاطر اینکه خود نیکسون و اینا میدیدن که با اون یال و کوپال و عظمت و اقتدار و پاشم برم چین و پاشم برم مسکو و اینا، فهمیده بودن خب پس در آمریکا رئیس جمهور میتونه یه کارهای خیلی مهمی بکنه. بعد دیدن که این آدم افتاد سر دروغ. فهمیدن چنین چیزی برای مقامات شوروی خیلی سخت بود. فورد باید به کشوری که حکومتش سیستماتیک در همه زمینه‌ها صبح تا شب دروغ میگفت توضیح میداد که بله ما اینطور رئیس جمهورمون کله شد، ولی این معنیش نیست که رئیس جمهور ما ضعیفه، هیچ کار است، نه خیلی هم قویه. و این چیزی که اینو سخت‌تر می‌کرد این بود که خب فورد واقعا هم تصویر کسی رو نداشت که بخواد قدرت و اینها ازش تشعشع کنه و شاید البته همینم کمکش هم کرد، چون آدم نامناسبی نبود برای این کار. اگه 2 سال پیش هدف این بود که بریم به چین و بریم به مسکو و مثل نیکسونی برای چنین کاری لازم بود، الان اینکه هدف قانع کردن و مذاکره کردن بود، شاید اتفاقا شخصیتی مثل فورد که همه عمرش همین کارهای وساطت و بین الطرفینی و این کارا رو کرده، شخصیت مناسبی هم بود. این برگه برنده شخصیتی رو داشت، به اضافه اینکه کیسینجر که طراح و شریک نیکسون بود در دتانت اونم کنارش بود، میتونست بهش تکیه کنه، بگه که ما در سیاست خارجی هنوز همونیم. و کیسینجر چیزی که اینجا استفاده کردیم بود که گفت ما شفافیت، ببین چقدر برامون مهمه، انقدری که رئیس جمهورمون رو دادیم رفت سرش، در راهش از دست دادیم، ما در مذاکرات خارجی هم همینقدر شفافیم، یعنی ریگی به کفشمون نیست، چیزی پنهان نمی‌کنیم. مخصوصا مثلا مذاکرات مهمی که اون موقع در جریان مذاکرات خلع سلاح هلسینکیه، میخوان تنش رو کم کنن، یک قدم فیلیه واقعا در راستای دتانت و تنش‌زدایی و اینها، که آمریکا هست، شوروی هست، کشورهای اروپایی هم هستن دیگه. شوروی خیالش راحت بشه که مرزهای بلوک شرق به رسمیت شناخته میشن، اروپای غربی هم دیگه نگران کشورهای کمونیستی نباشه. کیسینجر به فورد گفت ما خیلی دنبال این معاهده نیستیم خودمون، ولی اروپایی‌ها میخوانش و ما هم دنبال اونها میریم. و این کارو کرد. فورد رفت مذاکرات خلع سلاحو کرد، یک اعتمادی درست کرد، بیانیه هلسینکی صادر شد، هم تمامیت ارضی و به رسمیت شناختن حق کشورها و اینا توش بود، هم اقتصاد و همکاری‌های تجاری و اینا توش بود، چیزایی که شوروی میخواست و خوشحال بود با گرفتنش. ولی در حالی که شوروی خیالش از خطر جنگی در اروپا یه مقدار راحت میشد، یه چیزی توی بیانیه هلسینکی بود که اذیتش میکرد، اونم تأکید روی حقوق بشر بود. این از این موقع است که حقوق بشر داره میاد مهم میشه توی سیاست خارجی. ما معمولا اینو همش میذاریم به حساب دولت کارتر و فکر میکنیم یه چیزیه که از اونجا اومد، چون اون قسمتی که به ایران مربوط شده. ولی در زمان فورد و در زمان حتی فورد و کیسینجره که این مسئله میاد رو توی مذاکرات سیاسی با شوروی اولش، که حقوق بشر باید در همه کشورها رعایت بشه، حق نظارت بر اجرای حقوق بشر مطرح میشه. یعنی تصویر گنده که نگاه کنی، شوروی داره استقلال ارضی میگیره، تمامیت ارضی و اینا میگیره یا مرزاشو امن میکنه، مرزای خودش که مرزای اروپای شرقی رو امن میکنه، در مقابل در رو باید یه خورده باز کنه که بقیه بفهمن در بلوک شرق چه خبره. و این قسمت دومش مقدمه نهادهایی میشه که بتونن نظارت کنن، مثلا گروه مسکو هلسینکی که سال 76 درست میشه، یا دیدبان هلسینکی که بعداً میشه دیدبان حقوق بشر، سازمانایی که میتونن یک بخشی از خشونت‌ها و نقض حقوق بشر رو اینا رو در کشورهای کمونیستی مستند کنن و نشون بدن. بعضیا میگن اصلا همیناست که نهایتا نور انداخت به قسمت‌های تاریکی کشورهای کمونیستی و در نتیجه سوختی شد برای جنبش‌های انقلابی، نهادهایی رو قدرتمند کرد که بعداً در دهه 80 یکی از عوامل فروپاشی شوروی شدن. تا جایی که به فورد مربوط میشه، فورد تونست چهره آمریکا رو اینجا حفظ بکنه، مذاکره رو پیش ببره، اون مسئله ارضی رو در مسئله سرزمینی و امنیت مرزها و جنگ و اینا یک اطمینانی به شوروی بده، ولی قدم بسیار بزرگی هم ورداره که بعداً میتونیم ببینیم که مؤثر بوده.
2 بار هم در همین دوره کوتاه ریاست جمهوریش فورد ترور شد. کلا دهه 60 و 70 آمریکا ترور زیاد داشت، از کندیا تا مارتین لوتر کینگ، ترورایی که بعضیش اصلا معلوم نیست انگیزه سیاسی داشت نداشت، ترورای فرقه‌ای و کالت ها و اینا. فورد هم در کمتر از 3 هفته 2 بار ترور شد. یه بار تیر خطا رفت، یه بارم پلیس پرید وسط و خلاصه نشد. جفتش هم اتفاقای غیر منتظره‌ای بود. طبیعتا ترور همیشه غیر منتظر است، ولی فورد واقعا کسی انتظار نداشت ترور بشه. خیلی نماد آمریکا و احزاب سیاسی و اینا تو چشم نبود خیلی واقعا، ولی واقعا آخرش نزدیک بود کسی که قرار نبود رئیس جمهور آمریکا بشه در جایگاه ریاست جمهوری بمیره، که البته خب هیچ کدوم میگم موفق نبود. و در نهایت هم در انتخابات فورد به کارتر باخت. قبل از اینکه داستان فورد و ایران رو بگیم، داستان انتخاباتش رو هم سریع بگیم. فورد وقتی کمپین انتخاباتی رو شروع کرد اوضاعش خوب بود، یک ثباتی آورده بود و تونسته بود کار رو تا یک حدی جمع بکنه و اینا. هرچند بالاخره جمهوری خواه بود، جمهوری خواه بعد از نیکسون خیلی محبوب نبودن، تو خود جمهوری خواه هم مخالف داشت. سر اون عفو نیکسون بالاخره جامعه بخش بزرگیش متنفر بودن از نیکسون. عفو نیکسون براش یه خورده امتیاز منفی داشت. تندروهایی از جمهوری خواه میگفتن که به شوروی خیلی باج داده سر پیمان هلسینکی و اینها، و این حالا بالاخره ترکیبی دیگه، امتیازهای مثبت و منفیش همه از اینجا می آمد. یه کاری که تصمیم گرفت بکنه این بود که این اطرافیان نیکسون و هر کی به نیکسون یه طوری وصل بود اینا رو از دور و بر خودش رد کنه برن. در قتل عام هالووین، معروف به قتل عام هالووین، هر کسی رو که از زمان نیکسون مانده بود گذاشت کنار. به جای اینا رفت سراغ آدمایی که اون موقع شناخته شده نبودن، بعدن در جمهوری خواها چهره شدن. رامسفلد و جورج بوش پدر و دیک چینی و آدما رو عوض کرد. آدم جدید آورد که برای سخنرانیاش مثلا حالا جوک بنویسه، یه خورده دوستانه تر بکنه اینا. انتخابات جالبی شد. نتیجهشو که تشخیص کنیم فاصلهشون خیلی کمه. فاصله فورد و کارتر کمه، یعنی با اختلاف کمی باخت. ولی تو خود انتخابات دموکرات‌ها فکر می‌کردن خیلی راحت میبرن. فوردو خیلی مسخره می‌کردن، میگفتن هر کی بیاد جلوش میبره. تلویزیون همش مسخرهش میکنه. از چیزی که نقطه قوتش بود مسخرهش میکردن. فورد گفتم ورزشکار بود خیلی و اینا، ولی چند تا حادثه اتفاق افتاده بود براش. زمین خورده بود و تو اسکی افتاده بود و تو گلف مثلا چند تا ضربه زده بود تو باقالیا و اینا. تصاویر نشون میدادن شده بود مضحکه مردم که بگن مثلا این لوزره و دست و پا چلفتیه و خنگه و نظرسنجی کردن سال 76 دیدن بیشتر مردم فکر میکنن آدم خوب و مهربونیه ولی خرد کافی برای ریاست جمهوری نداره. SNL خیلی دست گرفت، همین زمین خوردنشو خیلی دست گرفت و اینها. Ladies and gentlemen, the President of the United States. My fellow Americans, ladies and gentlemen, members of the press, and my immediate family. ولی فورد تو مقدماتی مثلا تونست بیاد بالا. مقدماتی جمهوری خواه فورد با رقیب قدری مواجه شد. فرماندار کاریزماتیک و خوش قیافه و خوش صحبت کالیفرنیا، بازیگر سابق سینما و رئیس جمهور آینده آمریکا رونالد ریگان در مقدماتی آمد جلو با این ایده که آره یک آمریکای قوی باید بیاد دنیا رو رهبری کنه، یک رئیس جمهور قوی باید بیاد که بتونه حرفش رو و سیاستش رو پیش ببره. رقابت نزدیکی هم دارن ولی نمیتونه فورد رو شکست بده. فورد میشه نامزد جمهوری خواه و البته تو همون مجمع عمومی بعد از شکست ریگان یک سخنرانی میکنه که بعداً کمکش میکنه در نامزدی و نهایتاً بردن انتخابات 4 سال بعدش. انتخابات نهایی ولی خود متفاوته. دموکرات‌ها از اونور یک شخصیت کاملاً متفاوتی میانن بالا. متفاوت نه فقط با نیکسون و ریگان و فورد و اینها، متفاوت با هر سیاستمداری که آمریکا تا اون موقع تو اون سطح دیده بود. آدمی که فرماندار جورجیا بود خیلی شناخته شده هم نبود، 2% مردم میشناختنش، ولی واقعیتش اینه که انقدر جمهوری خواها بدنام شده بودن که کارتر تونست راحت بیاد بالا. کل کمپینش رو گذاشت سر این که من هر کاری که بکنم دروغ به شما نمیگم. خیلی
با چهره اخلاقی آمد بالا و این انگار یه پیامی بود که جامعه خیلی تشنه شنیدنش بود. بعد از اون پنتاگون پیپرز و بعد از واترگیت و بعد از رسوایی‌های نیکسون و اینا، پیام اخلاقی بودن در سیاست خیلی طرفدار داشت. در طول کمپین البته اختلافشون کم و زیاد شد. کارتر سوتی کم نداد، اختلاف کم میشد. فورد یه جای سوتی خیلی مرگباری داد. تو این انتخابات بعد از 16 سال دوباره داشتن مناظره میکردن. نه جانسون نه نیکسون، اینا هیچ کدوم تو انتخاباتشون مناظره نداشتن. اینطوری هم نبود که بگیم حالا یه سنت جا افتاده‌ای بود که عجیب باشه که نیست، یه کار تازه‌ای بود، یه بار گذاشتن یه مدتی نذاشتن. بعد سر فورد و کارتر دوباره زمانی که کارتر جلو بود در نظرسنجی‌ها، که تقریبا البته در همه طول مدت انتخابات جلو بود ولی کارتر جلوتر بود، فورد باید یه کاری میکرد که این عقب موندگی رو جبران کنه. به چالش کشید که بیا مناظره کنیم. کارتر هم یه خورده براش سخت بود چون باید میرفت رو سن با رئیس جمهور آمریکا مناظره میکرد. کار راحتی نبود. کارتر از اونجا نمیآمد، خیلی عقب‌تر بود. آدمی بود که تا حالا رئیس جمهور از نزدیک ندیده بود، ولی مذاکره کردن و توافق کردن و قرار شد که بیان مناظره کنن در سالن جلوی حضار و دوربینای تلویزیونی. و تو مناظره فورد یک سوتی بدی داد. سوتی داد که دیگه ریاست جمهوری رو اونجا حالا از دست داد. حالا واقعا نمیشه گفت اونجا از دست داد یا کی از دست داد چون اختلافشون کم بود، ولی خیلی مهم بود. مسائل داغ وضع اقتصادی و تورم و بیکاری و نرخ بهره و رکود و ویتنام و عفو نیکسون و اینا، ولی فاجعه تو این سوالا اتفاق نیفتاد. اونجایی فورد سوتی بده رو داد که داشت درباره سیاست خارجی حرف میزد. یه خورده از قبلم گفتم رو فورد فشار بود که شما در برابر شوروی شلی و برنامه چی و اینا. خبرنگار نیویورک تایمز گفتش که آقا اروپا داره کمونیست میشه، ما الان نگران ایتالیا و فرانسه و ایناییم چون شرق اروپا که در کنترل شورویه، شرق آلمان هم که اینطور. شما برنامه چیه؟ There is no Soviet domination of Eastern Europe and there never will be under a Ford administration. فورد برگشت گفت یه حرف عجیبی زد. گفت شوروی که تسلطی نداره روی اروپای شرقی و اینا، تا من هستم اجازه نمیدم تسلط پیدا کنه. خبرنگار شوکه شد، گفت آقا مطمئنی؟ چی میگی شما؟ I'm sorry, could I just follow? Did I understand you to say, sir, that the Russians are not using Eastern Europe as their own sphere of influence and occupying most of the countries there and making sure with their troops that it's a communist zone, whereas on our side of the line the Italians and the French are still flirting with idol. بعد فورد بدتر کرد، گفت بله من فکر نمی کنم مردم یوگسلاوی و رومانی و لهستان خودشونو تحت تأثیر و سلطه شوروی ببینن. اینا کشورهای مستقلی هستند، دولت‌های ملی دارن. حرفی که حالا درباره یوگسلاوی و رومانی تا حدی قابل مالکشی هست که منظورش چی بود و اینا میشه توجیهش کرد، ولی وقتی لهستان رو گفت معلوم بود داره اشتباه خیلی ناجوری میکنه. چندین گردان نیروی شوروی همون موقع تو خاک لهستان بودن. کارتر هم همونجا فهمید این سوتی خیلی بدی داره ولی جلو خودشو گرفت، چیزی نگفت چون اصلا لازم نبود چیزی بگه. این تأثیر خیلی بدی روی افکار عمومی گذاشت. گفتن این بابا این همه سال تو سیاست اصلا نمیدونه بلوک شرق چی هست. و بعد همینو دست گرفتن گفتن همینه که اینقدر نرم جلوی اینها. یه کمپینی درست کردن که این اصلا سر در نمیاره، این شوته. و دیگه فورد انتخاباتو باخت. معروفه که میگن مردم آمریکا بین کارتری که ناشناخته بود و فوردی که میشناختنش، یعنی بین ترس از ناشناس و ترس از شناس، ترس از ناشناس رو انتخاب کردن، تصمیم گرفتن برن سمت کسی که هندونه سربسته است. و حالا از همون موقع میگم بحث دیگه که اگر نیکسون رو عفو نمی‌کرد، اگر اون سوتیه رو نمیداد، شاید هنوز رئیس جمهور میموند. از اون انتخاباتی هم بود که رابطه این دو رقیب با هم خیلی دوستانه موند تا سالهای بعد هم موند. خود کارتر میگفت هیچ دو رئیس جمهور سابقی رابطه چنین دوستانه‌ای با هم ندارن که من و فورد داریم. فورد واقعیتش اینه که کارنامه بدی نداشت. خودش هم میگه که من کاری که باید میکردم و کردم. اسم کتاب خاطراتی که نوشته هست دوران التیام، Time to Heal. و به کارنامه‌اش هم نگاه کنیم حرف پرتی نمیزنه. منتها انتخابات بحث کارهایی که کردین نیست، خیلی بحث آینده است بیشتر. اون انتخابات بود، معمولا هست، خیلی از انتخابات هست. سوال این بود که آیا فورد کسی هست که 4 سال دیگه مردم بتونن بهش اعتماد کنن؟
وقتی که رفت یک روزنامه‌نگاری نوشت با اشاره به سخنرانی خودش که اولش گفته بود من لینکلن نیستم و اینا، گفتش که آره نه این لینکلن نبود، فورد هم نبود، اتسل بود. اتسل ماشینی بود که شرکت فورد 2 سالی زده بود، بعد گفته بودن که آره این ماشین آینده است و فلان و اینا، ولی هیچ وقت اونی که باید بشه نشد، بعدش هم خط تولیدش رو جمع کردن. گفت آره این اون ماشینه بود، به خاطر اینکه اصلا با نفهمیدیم واسه چی اومده بود، مردم نفهمیدن که این خط تولید فورد واقعا دقیقاً چی هست. ولی من اینطوری بهش نگاه می‌کنم که مثلا خب رهبر متحول کننده نبود، ولی رهبری بود که تو همون 3 سالی که آمریکا رو هدایت کرد از دوران پرتنش و تراماتیکی رسید به دوران باثبات‌تری. این نقش رو اجرا کرد، خوب اجرا کرد، مخصوصا بعدش که همچین ستاره درخشانی رئیس جمهور آمریکا نشد که فورد انتخابات رو به کارتر باخت که کارتر هم در سیاست داخلی و خارجی کارنامه‌ای نداره که خیلی طرفدار و مدافع داشته باشه. و به نظرم برای همین هم از جایگاه فورد توی نظرسنجی‌ها که مثلا میگن رئیس جمهورهای آمریکا کجا هستن و کی چقدر خوب بوده و رنکینگشون چطوریه، خیلی پایین نیست واقعا. بعضی هم تازه اینطوری نگاه میکنن که جمهوری‌خواها در این دهه‌ها خیلی راست و افراطی و اینها شدن، میگن آخرین رئیس جمهور جمهوری‌خواهی که اینطوری نبود فورد بود، بعد از اون حزب جمهوری‌خواه هم عوض شد. اینه که از این نظرم به نظر من انتخابات جالبی، انتخابات مهمیه که به نظر اونقدر مهم نمیاد 2 تا رئیس جمهوری کم هیجان و کم حاشیه قرن 20 آمریکا با هم توش مناظره کردن و رقابت کردن. هیچ کدومشون هم بیش از 2 دوره، بیش از 1 دوره در واقع رئیس جمهور نشدن نهایتاً، نه فورد نه کارتر. ولی نقطه تغییر مهمیه. این انتخاباتی هم بود که شاه هم توش کمک قابل توجهی کرد به کمپین فورد. شاه امیدوار بود و براش هم خیلی مهم بود که فورد برنده انتخابات بشه. همیشه با جمهوری‌خواها بهتر کار میکرد، از دموکرات‌ها دل خوشی نداشت، سابقه خوبی هم باهاشون نداشت، از کارتر نگران هم بود. و البته اینم میدید حتما که خیلی چیزا داره در رابطه ایران و آمریکا عوض میشه. یعنی رابطه حتی در زمان فورد هم رابطه زمان نیکسون نبود. رابطه ایران و آمریکا زمان نیکسون اساسش رو رابطه شخصی و اعتماد متقابل شاه و نیکسون بود، یا حالا مثلث شاه نیکسون کیسینجر بود. ولی اون داشت از بین، اون دیگه از بین رفته، اون آدما دیگه نبودن در کار. آمریکا عوض شده بود صحنه سیاستش، دیگه به هیچ کسی، به چه حالا رئیس جمهور جمهوری خواه باشه، چه نیکسون باشه، چه کس دیگری باشه، اونطور اختیار و اجازه نمیدادن که بره پشت پرده هر چقدر میخواد با شاه یک کشور دیگه معامله کنه و سرنوشت آمریکا رو بهش گره بزنه. این تغییری بود که در سیاست آمریکا اتفاق افتاده بود و قطعاً برای شاه و برای ایران فرق میکرد که کارتر رئیس جمهور باشه یا فورد رئیس جمهور باشه. اما حتی اگر فورد هم میموند خیلی چیزا عوض شده بود و عوض‌تر هم میشد. شاه هم نگران شده بود که نه فقط پشت خودش بلکه پشت متحدانش رو آمریکا در سرتاسر دنیا شروع کنه خالی کردن. با شوروی هم که رفتن تو تنش زدایی و بادهای تغییر هم که در حال وزیدنه و شاه هم در دورایی که برنامه‌های نظامی و مدرنیزاسیونش برای ایران خیلی بلند پروازانه و پرهزینه است و کمک لازم داره. توی مکاتبات و پیغاماش با فورد میشه اینو دید، همش شاه میخواد فشار بیاره که آمریکایی‌ها بیشتر نفت بخرن از ایران که دخلش به این خرج بسیار بسیار زیادش برسه. هی به تصریح و اشاره تهدید میکنه شاه که اگر با ما چنین و چنان کنین و تهدید کنین و اینا، ما در سیاستامون تجدید نظر میکنیم و درهای دیگه به روی ما بازه. و خیلی عصبانی از این که در کنگره آمریکا بعضی از آدما مخالفن با فروش تسلیحات به ایران. میگه 1/3 فروش تسلیحات نظامی آمریکا تا همین چند وقت پیش به ما بود. 1/3. چرا دارن مخالفت میکنن؟ و داریم درباره دوره خیلی مهمی حرف میزنیم، درباره اتفاقات سال 53 خورشیدی به بعد که داریم صحبت میکنیم، درباره تصمیمات شاه بعد از سال 53 صحبت میکنیم. همیشه باید حواسمون به یک نکته مهم باشه. در اردیبهشت 53 برای شاه تشخیص سرطان دادن. خیلی ها نمیدونن، آدمای خیلی کمی هستن که در واقع میدونن، حتی شهبانو نایب السلطنه کشورم نمیدونه، ولی خودش میدونه. و این خیلی بعیده که تأثیر نداشته باشه روی تصمیمهاش و شکل تصمیم گرفتنش و واکنشهاش. اصل موضوع ولی سر جاشه که رابطه دیگه اون رابطه چند سال پیش نیست. حتی وقتی کیسینجر هنوز در کابینه فورد هست، رابطه چند سال پیش نیست. فورد یه بار از اردشیر زاهدی سفیر ایران در آمریکا میپرسه که مشکل چیه؟ مشکل شاه چیه؟ اونم میگه که شاه فکر میکنه که امکان تفاهم با آمریکا کم شده، اختلاف به وجود آمده.
و درسته. این اختلافات یکم بعدتر سر مسئله هسته‌ای ایران خودشون نشون میده. قیمت نفت که رفته بود بالا، شاه کم کم تو حرفاش هی تکرار میکرد که ما داریم یک منبع محدود و ارزشمندی رو میسوزونیم. این آینده کشوری که ما داریم مصرف میکنیم. ما باید بریم به سمت انرژی جایگزین، بریم به سمت انرژی هسته‌ای. برنامه اینه که انرژی هسته‌ای رو بیاره ایران. درست موقعی که جمعیت مملکت ما به تقریبا حد اکثرش میرسه 65 میلیون، درست موقعی است که نفت ما تمام میشه. برای کار و شغلش ما نیروی محرکه برق میخوایم. برای اینکه زنده بمونن برق براشون درست میکنیم و برق اتمیک براشون درست میکنیم. طرفای سال 74 یکم که این ماجرا مومنتوم میگیره و آمریکایی‌ها میان پشتشو میگیرن و کیسینجر میاد پشتش و این حرفا، هند هم میره سراغ انرژی هسته‌ای. هم هند، هم پاکستان، هم اسرائیل. بعد دیگه برنامه هسته‌ای ایران کم کم یه خود روش علامت سوال میاد. آمریکایی‌ها بهش حساس میشن که ایران هم نکنه میخواد بره دنبال فعالیت نظامی هسته‌ای. تو آمریکا کسی که خیلی تلاش میکنه رابطه رو خوب نگه داره کیسینجره، ولی خب بالاخره کنگره خیلی زیاد توی تصمیم‌ها وارد شده. خود رئیس جمهور خیلی زیر ذره بین مردم و رسانه‌ها و اینا هست و آمریکا هم میخواد که ما باید نظارت کنیم روی برنامه‌های اتمی. شاه میگه که ما زیر بار نظارت آمریکا نمیریم. ما عضو NPT هستیم، بهش پایبندیم، دیگه نظارت بیشتر از NPT لازم نیست. میبینی اینا بحثایی که ما تو سالهای اخیر میشنویم، ولی اینا به یک شکل دیگری در زمان دیگری سابقه داشته. خیلی جالبه. آمریکا میگه نه، شما اگه برنامه اتمی میخواین داشته باشین، ما باید این حق رو داشته باشیم که در بازفراوری سوخت هسته‌ای حق وتو داشته باشیم. ما باید یا باید یک کشور سومی باشه یا باید یک کنسرسیوم بین‌المللی را بندازیم. اون مرحله آخر باید خارج از خاک ایران انجام بشه که بشه بهش نظارت کرد. یه خورده نگرانی از فعالیت‌های شاه رفته بالا. شاه حزب رستاخیز درست کرده همون آخر سال 53، یعنی همه احزاب رو آورده زیر نظر خودش، یک پارچه کرده. در واقع کارمندای دولت رو مجبور کردن که بیان عضو بشن، یک حزب فراگیر درست بکنن، زمانی که آمریکا داره به شوروی فشار میاره سر حقوق بشر. همه اینا با هم یک تصویر جدیدی شروع میکنه از شاه و از ایران در روزنامه‌ها و مطبوعات آمریکایی ساختن. کاریکاتوراشو میبینیم، مقاله های تندی رو میبینیم که دارن میگن که این آدم دیگه قابل اعتماد نیست، نباید به هر قیمتی باهاش هم پیمان باشیم. شروع میکنن یه خورده مسخره کردن. شاه هم سفت وایساده که ما زیر بار نظارت نمیریم، ما دیگه شهروند درجه 2 آمریکا نیستیم، ما برنامه خودمون رو داریم، میخوایم توسعه داشته باشیم، میخوایم قدرتی بشیم. مصاحبه میکنه میگه ما چرا باید دنبال سلاح هسته‌ای باشیم؟ اگه شوروی آمریکا بخوام به ما حمله کنن، میدونیم ما چقدر بمب لازم داریم که بخوایم جلوی اونا بگیریم، ما از کجا پول اینو بیاریم؟ میره با فرانسه و آلمان مذاکره میکنه که تجهیزات هسته‌ای از اونها بگیره. میگه اصلا فرانسه به خودش جرئت نمیده برای ما شرط بذاره واسه فروش تجهیزات. تو همون سفر به فرانسه میگه، حرفش هم حرف پرت نیست واقعا. آماده بدترین سناریو هم هست که اتحادش با آمریکا رو حتی اگر لازم شد از بین ببره. انقدری که این پروژه براش مهمه. 2-3 سال مذاکره سخت هست. کیسینجر و اون آقای هولمز که رئیس سیا بود، بعدن سفیر آمریکا بود در ایران، هی تلاش میکنن یک جای وسطی درست کنن، یه وسطی رو بگیرن و اینها نظارت آمریکا رو مثلا کم بکنن که ایران به عنوان متحد بمونه. ولی شاه زیر بار نمیره، کوتاه نمیاد. تو آمریکا هم اجماع نیست. حالا فورد قبول میکنه، کنگره قبول نمیکنه. یکم به هم نزدیک میشن، مطبوعات فشار میارن که با کی داریم نزدیک میشیم؟ گزارش‌هایی که از زندان میاد چی؟ وضعیت حقوق بشر ایران چی؟ به کی داریم اعتماد میکنیم؟ شاه بازی مصاحبه‌ای میکنه که براش گرون تموم میشه، یعنی ضربه میزنه به این کارش. همیشه میگفت ما انرژی هسته‌ای میخوایم که پیشرفت کنیم، موتور توسعه است اینا. بعد رفته بود فرانسه، بهش گفت خبرنگاری که شما به بمب اتم میخوایم برسیم، گفت بدون تردید زودتر از اونی که شما فکرشو بکنی. بعد تکذیب کرد که نه، این حرفو نزده. فضای بی‌اعتمادی داشت میشد. 3-4 سال مذاکره‌ای بود که به نتیجه نرسید. در منطقه شاه قدرت بیشتر میخواست، حمایت آمریکا رو لازم داشت، ولی حاضرم شده بود که اگر حمایت رو نمیگیره ازش بگذره و برنامهش رو پیش ببره خودش. و آمریکا هم که میگیم دیگه مشخصه، یه زمانی میشد گفت آمریکا یه نفر بود، با یکی صحبت میکرد، قدرت دست یکی بود، ولی دیگه آمریکا هم یک نفر نبود، یک گروهی بودن که یه بخشایشون شک داشتن به شاه، به حسن نیتش شک داشتن، به اینکه همکاری نمیکنه، به اینکه تو ایران چه خبره ما دقیقاً نمیدونیم، و به اینکه شاه با قدرتی که از پول نفت به دست آورده دیگه اون آدم قابل اعتماد قبلی نیست.
یک ماجرای دیگری هم اینجا اتفاق افتاد، به این بی‌اعتمادی دو طرفه دامن زد. یه خود خارج از موضوع فورده، ولی چون داریم درباره این قصه صحبت میکنیم به نظرم باید بگیم مسئله کردستانه و حمایت ایران از کردها، حمایت اولیه ایران و شاه از کردها. فعالیت‌های استقلال طلبانه‌ای یا جدایی طلبانه‌ای داشتن کردها به رهبری مصطفی بارزانی در عراق از دهه 40. سال 45 وارد ایران هم شدن و یه جمهوری مهاباد درست کردن که ارتش ایران جمعش کرد. بعد بارزانی دوره تبعید رفته بود به شوروی، بعد در عراق کودتا شد و هاشمی‌ها رفتن و اینم برگشت عراق و در عراق جدید در دهه 60 حالا شاه حامی کردها بود. چرا حامی کردها بود؟ مسئلهش مسئله کردها نبود، مسئلهش مسئله دیگر ایران با عراق بود، اونم مسئله اروندرود بود، مسئله شط العرب بود، چون اونجا نمیخواست با عراق درگیر بشه. داستان مفصلی و بسیار بسیار مهمی داره، نباید باید یعنی با دقت و وقت مناسب سراغش بریم. ولی شاه سر اون نمیخواست کوتاه بیاد به هیچ عنوان. چند بار رژیم عراق ادعای مالکیت کرده بود. شاه میخواست از کردها حمایت بکنه که عراق مشغول اونجا باشه، دیگه نیاد سمت اروندرود. بی‌ثباتی در شمال به قیمت اینکه تمرکز رو نتونن ببرن به جنوب. اسرائیل هم در اینجا متحد بود، حامی کردها بود، چون قدرت گرفتن کردها باعث میشد که کشورهای عرب اتحادشون سخت‌تر بشه. یعنی اسرائیل و ایران هر کدوم به دلیل خودشون داشتن از بارزانی حمایت میکردن. حالا من میگم کردها، خب کردها هم میدونیم گروه‌های مختلف داشتن و دارن و داریم درباره این گروه بارزانی صحبت میکنیم. و دارن به آمریکا فشار میارن ایران و اسرائیل که اونا هم بیان وسط و حمایت کنن. آمریکا خیلی نمیخواد درگیری توی منطقه زیاد بشه، نمیخواد عراق. چرا نمیخواد درگیری زیاد بشه؟ چون درگیری که زیاد بشه عراق به شوروی نیازش بیشتر میشه و اتحادش با شوروی سفت‌تر میشه. بعد اینجا اتفاقی افتاد که شاه یه خورده اعتمادش رو به بارزانی از دست داد. در واقع مثلا از بارزانی شروع شد. بارزانی ترجیح داد با رژیم جدیدی که در عراق اومد، رژیم بعثی، مصالحه بکنه. به شاه اعتمادش کمتر شد، بره امتیاز بگیره برای کردها اونجا یک صلحی بکنه. شاه از این توافق شاکی شد، گفت اینا با همدیگه اونجا صلح بکنن، عراق اونجا قدرت بگیره، باز میاد سراغ اروندرود. پیغام میده به آمریکا که آقا این چه وضعیه و اینا و شما یه حرکتی باید بکنین. آمریکایی‌ها میگن ما بررسی کردیم این توافق پایداری نیست و واقعا هم توافق پایداری نبود. قرار بود بعثی‌ها در کابینه یه معاونتی چیزی به کردها بدن که ندادن. قرار بود میدان نفتی کرکوک برسه به کردها که نرسید. رفتن اونا اصلا سراغ عربی کردن منطقه و قاطی کردن جمعیت کردها با عربا و اینا. و دوباره رسیدیم به نقطه اول که بارزانی نیاز داشت که حمایت شاه رو بگیره. حالا یا با حمایت شاه رو بگیره یا بره با عراقی که زده بود زیر وعده‌هاش همکاری بکنه دیگه. که تصمیم گرفت بیاد سراغ شاه. روی این در واقع شرطش رو بست که شاه پشتشه و وقتی شاه پشتم باشه من میتونم بجنگم. شاه و بارزانی رفتن سراغ آمریکا، رفتن سراغ کیسینجر و نیکسون که حمایت اونها رو بگیرن. در واقع کردها از طریق ایران حمایت آمریکا رو گرفتن. شاه هم از بارزانی حمایت میکرد، هنوز زمان نیکسونی. بعد اوضاع برعکس میشه. شوروی میاد سراغ ایران که برید سر اروندرود با عراق مذاکره کنید، صلح کنید، چون از این وضعیت همه ضرر میکنن. یعنی شرایط برعکس شده بود. یه زمانی بارزانی از طرف کردها به بعثی‌ها امتیاز داده بود که عراق بتونه جلوی ایران دست بالا رو داشته باشه. حالا عراق میخواست با ایران ببنده که ایران از کردها حمایت نکنه، پشتشون خالی بشه و حاضر بود سر آبراه اروندرود امتیاز بده به ایران. ماجرا خیلی جزئیات دیگه‌ای داره، میگم واقعا باید بمونه برای جای دیگری. داستان ولی اینه که وقتی فورد میاد رئیس جمهور میشه، خب از این ماجراها بیخبره. حمایت آمریکا از کردها، حمایت غیر مستقیم آمریکا و اینا مخفیانه بوده، همش اینا در جریان نبوده. کیسینجر بهش میگه که آقا ما همچین داستانی داریم، یک جنگی هست در کردستان عراق، ایران و اسرائیل حامی کردان و عراق هم خطرناکه که بیفته تو دامن شوروی و اینا. و فورد موافقت میکنه که با شما هم بریم از کردها حمایت کنیم، ایران و اسرائیل هم بهشون اسلحه بدن. که تابستون 53 هستیم. تلفات این جنگ برای کردها زیاده. کردها آسیب پذیرن. حالا شاید تا زمستون رو میتونن دووم بیارن، یکم خودشون رو تقویت بکنن و اینا، ولی بعدش چی؟ شاه هم نگران میشه که این جنگ ممکنه وسیع بشه و برسه به یه جایی که بشه جنگ ایران و عراق. عراق هم تهدید میکنه که اگر بس نکنین ما میایم سراغ ایران. شاه میرسه به یک دوراهی.
که خب جوابش براش مشخصه، دوراهی بین اروندرود و کرد هاست که شاه که مسئلهش هیچ وقت کردها نبود. مسئله‌ای که الان پیچیده‌اش می‌کرد این بود که حمایت آمریکایی‌ها پشت کردها بود و آمریکایی‌ها رو خود شاه وارد این جنگ کرده بود. متأ انتخاب می‌کرد که اگر اون سمتی بره میره به سمت جنگ با عراق و بعداً هم متوجه شده بود که آمریکایی‌ها دارن میگن که در جنگ با عراق ما فکر نکنید که ما میایم به شما اونطوری کمک میکنیم و شاه نگران بود خب اگه ما بریم به جنگ با عراق و عراق بخواد از شوروی کمک بگیره و حمایت بگیره به صورت کامل و آمریکا نتونه پشت ما بیاد یا نخواد پشت ما بیاد، اوضاع برای ما اوضاع خوبی نمیشه. یک دیداری داره با کیسینجر در سفر زمستونی شاه که برای اسکی رفته بود سوئیس. بهش میگه که کردها خیلی ضعیف شدن و بی‌نمق شدن و اینا، من میخوام برم با صدام دیدار کنم. کیسینجر میگه نه ما باید از کردها حمایت کنیم و این حرفا. اونم ته ذهنش مسئله اسرائیل هست. میگه با صدام که توافق نمیشه کرد، با این آدم اعتماد نمیشه کرد، اصلا چه ارزشی داره توافق با صدام؟ کردها شکست بخورن کل منطقه بی ثبات میشه، شما عقب بری شوروی فکر میکنه که غرب ضعیف شده، ضرر خواهی کرد و این حرفا. ولی شاه گوش نمیده به این حرفا، میره کارشو میکنه. در الجزایر با صدام دیدار میکنه، عهدنامه بیانیه الجزایر امضا میشه در اسفند 53 1975 و در واقع شاه پشت کردها رو خالی میکنه بدون اینکه موافقت آمریکا رو گرفته باشه و بدون اینکه به اسرائیل هم اطلاع داده باشه. یعنی همپیمانان اصلیش رو دور میزنه، میذاره کنار. خب همه شاکی میشن، اسرائیل شاکی میشه. کیسینجر در جریان بود که شاه ممکن بود این کارو بکنه ولی میگه من که نمیرسیدم همه جا رو زیر نظر بگیرم، اعتماد کردم به همپیمانم. خودش هم البته خب بالاخره یه جایی میگه کیسینجر میگه که من ناراحت شدم ولی میفهمم چرا این تصمیم رو گرفت. آدم عملگرایی بود خودش. شاه هم میگه که کردها نمی جنگیدن، ما بودیم که داشتیم می جنگیدیم و ما اگر نبودیم تکلیف یکسره بود. بارزانی نامه می نویسه به کیسینجر که ما در سکوت همگان داریم نابود میشیم و دیگه کاری طوریه که آمریکا اگر هم میخواست نمیتونست خیلی پشت کردستان بمونه، بدون ایران نمیشد. شاه هم به بارزانی گفت تنها کاری که من میتونم بکنم اینه که بهتون پناه بدم. نهایتا 200,000 تا کرد از عراق آمدن به ایران. کل این ماجرا چند تا پیامد مهم داشت. یکیش این که فورد دیگه به شاه اعتماد نداشت که نتیجه اونو در مذاکرات نفتی میبینیم، در مذاکرات هسته‌ای میبینیم. روابط سردتر شد. شاه یک تصویری از خودش ساخت که برای آمریکایی‌ها نشونه خوبی نبود. یعنی همه اونایی که گفتم تصویر شاه داشت عوض میشد. این یک بخشی از این فرایند بود و میشه گفت بدترش کرد. تصویر خونسرد و بیرحمی از شاه درست کرد و راه رو باز گذاشت برای اینکه فکر کنن آدمایی که خب این آدم هر کاری پاش بیفته میکنه. مخصوصا که برای کیسینجر هم بد شد. حالا ماجرای حمایت CIA و آمریکا از کردها و خالی کردن پشتشون و اینا هم اومد وسط. کیسینجر هم مثل زمان نیکسون افتاد به ورطه دفاع از خودش و دفاع از تصویر خودش و این حرفا. ما یه ویدیو دیگه داریم میسازیم درباره رابطه ایران و آمریکا در زمان نیکسون که در واقع یعنی رابطه شاه و آمریکا یا شاه و نیکسون. برای اون هنوز یه مقدار بیشتر باید بخونیم و بررسی کنیم و آماده بشیم. ولی من فکر کردم درباره فورد که حرف میزدیم لازم بود این رو بگیم، چون مسئله نفت و قیمت نفت و برنامه اتمی ایران از 2 سال آخر ریاست جمهوری نیکسون شروع شد و در تمام دوره فورد هم منشأ تنش فزاینده بود در رابطه ایران و آمریکا. اینا بود. کم کم مسئله حقوق بشر هم بهش اضافه شد در زمان کارتر، یا درست‌تر بگیم شدیدتر شد در زمان کارتر، چون گفتیم مسئله حقوق بشر هم در زمان فورد شروع شده بود. اول از سطح روزنامه‌ها و رسانه‌ها و اینها، بعد کم کم رسید در زمان کارتر به سطح سیاستگذاری و دیگه دولت. ولی اختلافات از زمان فورد شروع شده بود. بزرگترین مسئله همون نفت بود و بعدم تصویر جدیدی که آمریکایی‌ها داشتن از شاه میگرفتن یا میساختن، چون یه جورایی یکی از داستانهای منتهی به انقلاب از اینجا شروع میشه دیگه. Because the price that we have set for oil was one of the lowest among the prices which were studied and suggested to the OPEC organization by all the experts. که آمریکا از شاه میخواست که از نفوذش در اوپک استفاده کنه، قیمت نفت نره بالا که بحران در غرب شدید نشه. شاه میگفت نه، قیمت نفت باید بره بالا، همه چی داره میره بالا. اگه نفت گرون نشه یعنی قدرت خرید ما کشورهای نفتی داره کم میشه. و تا آخر عمرش از شاه اگر میپرسیدید چرا انقلاب شد، میگفت ریشه اصلی انقلاب ایران اینه،
هنوزم گروهی از طرفداران شاه نظرشون اینه که مخصوصا گروهی که خیلی جایی برای خواست مردم در زمینه سازی انقلاب و جلو بردن انقلاب و اینا نقشی برای اون خیلی نمیبینن، تأکید زیادشون روی اینه که شاه در مقابل آمریکا مقاومت کرد، آمریکا رفت سراغ گزینه‌های دیگری، رفت با مثلا عربستان سعودی همراستا شد، به مخالفین شاه کمک کرد و نهایتاً هم شاه افتاد. این یه مقداری توش حقیقت هست ولی تصویر خیلی کاملی نیست، به خاطر اینکه اولا همونطوری که تو این ویدیو می‌بینیم اختلافات شاه و آمریکا نه از زمان کارتر دموکرات که از زمان فورد جمهوری خواه شروع میشه و البته زمان کارتر تشدید میشه. ولی اگه بخوایم به نفت فکر بکنیم، زمان کارتر زمانی که قیمت نفت دیگه در حال تثبیته. بعد از اون شوک نفتی زمان نیکسون قیمت نفت تثبیت شده. قبل از انقلاب اگه این نمودار نفت رو نگاه کنیم، انقلاب اینجا داره اتفاق میفته. اتفاقاً بعد از انقلاب ایرانه که قیمت نفت دوباره میره بالا، این بار یه طوری که از شوک قبلی هم بالاتره. یعنی انقلاب ایران اثرش روی قیمت نفت کنترل و تثبیت و اینها نیست. بحث درباره این که علت اصلی انقلاب ایران چی بود و علت زمینه‌ای چی بود و اینا واقعا جاش اینجا نیست، کار من هم نیست. ولی موضوع نفت برای کشوری مثل ایران و برای اقتصادی که شاه درست کرده بود و داشت اداره میکرد، مسئله فقط مسئله نفت نبود. نفت فقط نفت نبود. اون نوسان قیمت نفت که مال قبل از آمدن کارتر بود، معنیش و یک نتیجهش این بود که ایران اونقدری که پول لازم داشت در نمی آورد. چرا اونقدر پول لازم داشت؟ به خاطر سیاستایی که در سالهای قبلش در پیش گرفته بود. نتیجهش چی بود وقتی اینقدر پول در نمی آورد؟ این بود که فشار می آمد به جامعه، ناراضی درست می شد. یه طوری هزینه کرده بودن در سالهای قبلش که نیاز خیلی رفته بود بالا و الان نمیتونست برسونه و این ناراضی درست میکرد. بعد تو این وضعی که ناراضی اینقدر زیاد شده و نارضایتی زیاد شده، فشارهای حقوق بشری هم شروع شد زیاد شدن. در نتیجه جواب دادن به این فشارها معنی شد باز شدن فضای سیاسی، برگردوندن آزادی‌هایی به مردم و به جامعه که ازشون گرفته شده بود و بعد در نتیجه همه اینها شد آنچه شد.